دوستان عزیز سلام، امیدوارم هر جای دنیا که هستید تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که در پیش داریم با هم اوقات بهتری باشه و بتونیم با هم گل بگیم و گل بشنویم. امروز دوشنبه پنجم ماه مارس یا مارس 2012 میلادی و برابر است با 15 روز اسفند ماه 1390. اجازه بدید که من یک موضوعی رو میخوام ربط بدم به یه داستانی و حقیقت شک دارم که بتونم این رو اونجوری که باید و شاید بیان کنم. بلا فاصله پس از این موضوع میریم سوئد به سراغ آقای علی نژاد علی پور. انقدر علی داریم، آقای عیسی علی پور و از جبهه آزادی خواهان در رابطه با اون تظاهراتی که روز شنبه در جلوی سفارت سوریه داشتن صحبت میکنیم. حالا اون موضوعی رو که من میخوام ربط بدم به این داستان، نمیدونم میشه یا نه، سالها پیش وقتی که من تازه اومده بودم آمریکا یه شرکتی داشتیم با برادرامون و یه تعداد زیادی راننده و کارگر و اینها استخدام کرده بودیم. وقتی شما شرکتت بزرگ میشه دیگه همه کارا رو خودت نمیتونی انجام بدی و مجبوری یه نفر رو داشته باشی مسئول خرید، یه نفر رو داشته باشی مکانیک، یه نفر رو داشته باشی مسئول جواب دادن تلفن‌ها و همونجوری که خودتون دیگه شاهد هستید چجوری هست. یه رستورانی کوچولوه، خودش همه کاری میکنه، تا بزرگ میشه داداشش رو میاره میذاره پشت صندوق، بزرگتر که میشه یه آشپز استخدام میکنن و الی آخر. ما یه زمانی متوجه شدیم که افرادی که برای ما کار میکردن، اون موقع میگفتیم برو اون وسیله رو بگی برای ماشینت، بعدم که کار نمیکنن میرن اون وسیله رو میگیرن برای ماشینهای دیگه شون رو یا میفروشن و اینها، و اون چیزایی که از حساب ما به حساب ما گرفته بودن با اون چیزایی که ما لازم داشتیم به اصطلاح نمیخوند یا کار نمیکرد. اجازه بدید من ببینم صدا و تصویر چگونه است. بله این ریموت کنترلمون رو بزنیم 100% دیجیتال، باور کنید. خلاصه ما وقتی رفتیم اونجا، این شرکت سنترال موتور اسمش بود، وسایل و پارت کامیون و ماشین و اینها، گفتیم که اینها اینجوریه. گفت خب شما چرا پی او نمیگیرین؟ گفت ما پی او فکر میکردیم پست آفیس باکس دیگه، پی او باکس. گفتیم که پی او چیکار این کاره داره؟ گفت بابا جون پی او میشه پرچس اوردر، یعنی شما اون شماره‌ای که بین ما شما هست میدین به اون نفری که میخواد بیاد، ما میبینیم که این حقیقیه و به اصطلاح سفارش شما رو قبول میکنه. امروز صبح یکی از دوستان تماس گرفت و من میخوام چند دقیقه صحبت کنم. گفتم بفرمایید. صدا بد بود، قطع شد، دوباره زنگ زد، دوباره قطع شد، بعد به ایمیل نوشت که من میخوام یک اعلامیه‌ای رو بخونم. این دوستمون خب قبلا از جبهه آزادی خواهان بوده و اینها من میشناسم، ولی من تعجب میکنم دوست عزیز من. ببینید شما همین که میگین جبهه، سازمان، پالیتیکال پاری، پالیتیکال ارگانیزیشن، هر چیزی که میگید، یعنی ما یک آدمای منظمی هستیم، میخوایم این نظم و ترتیب رو اول توی سازمان خودمون رعایت کنیم و این نظم و ترتیب رو به جامعه منتقل کنیم. شما دوست نازنین من که زنگ میزنید بدونی که آقای علی پور بدونه، بدون اینکه آقای مرداد عزیز بدونه با من تماس میگیرید، بیاین فرض رو بر این بداریم که این جبهه آزادی خواهان 3000 تا که میگن نه، 300 تا نه، 30 نفر عضو داشته باشه، همه اون 30 نفر مثل شما، و هر کدام از اینها دلشون بخواد دوشنبه که سوربی برنامه داره بیان یه اعلامیه‌ای رو بخونن 2 دقیقه، برای اون 2 دقیقه است، ولی 30 تا 2 دقیقه میشه 60 دقیقه، 60 دقیقه میشه 1 ساعت. بعد مردم میگن آقا ما زدیم تلویزیون مردم رو نگاه کنیم، یا رفتیم تو جبهه آزادی خواهان، یا رفتیم تو سازمان مشروطیت، یا چی؟ و این کار درست نیست عزیز من. امروز که من با شما صحبت میکنم سعی میکنم با آقای علی پورم این مسئله رو در میون بذارم. من با هیچ کسی از هیچ حزبی، سازمانی، مرکزی صحبتی ندارم، مگر اینکه اونها از طریق سازمان خودشون در برنامه‌های خودشون صحبت کنن.
فکر کنم این رو تا اونجایی که تونستم ساده کردم. امیدوارم شما این سادگی رو بر من ببخشید ولی قبول کنید و انجام بدید. بریم سوئد. حاضری کمربنداتون رو ببندید که داریم پرواز میکنیم. عجب سلام آقای عیسی علی پور عزیز. سلام عرض کردم. سلام عزیزم، احوال شما؟ صدا نمیاد. آها، این مشکل ما هست. اجازه بدید من این رو درست کنم. ما دیشب هم همین الو الو اجازه بدید یک دقیقه. خب صدا نمیاد، اون بنده خدا متوجه نمیشه. حالا آقای سوربی. بله عزیزم، اجازه بده. حالا چی؟ صدا میاد؟ الان مثل حالا چی؟ آه خندم. صدا میاد یا نه؟ بسیار خوب. خب شما ویدیو ندارید میدونید؟ نه ویدیو هیچ نه. مسئله نیست، من اون تظاهرات رو نشون میدم. اجازه بدید که من اینجا این تظاهرات رو بیارم روی صفحه. دوستان عزیز، این تظاهراتی است که دوستان در سوئد در جلوی سفارتخانه سوریه انجام دادن و من این رو با صدا گذاشته بودم ولی بعد به این نتیجه رسیدم که با آقای علی پور یک صحبتی داشته باشیم که ایشون خودش توضیح بده. آقای علی پور عزیز، من ساکت میشم، شما لطف کنید در مورد این تظاهرات به اصطلاح بفرمایید برای بینندگان هدف چی بوده و معمول تظاهرات اینه که در آخرش قطعنامه‌ای صادر میشه، نتیجه میگیرن، نتیجه اون رو هم برای دوستان بفرمایید. خواهش. من اول سلام عرض دارم خدمت مدیر محترم آقای سوربی گرامی و درود سپاس دارم به همه بینندگان محترم مردم تیوی در واشنگتن. ما دو هفته پیش یه ایده وارد در نشست هماهنگی شورای هماهنگی اومد، قرار بر این شد که ما یک میتینگی را همراه با جنبش آزادی خواهان خود سوریه در روی سفارت سوریه انجام بدیم که این کار در روز شنبه سه مارس انجام شد، ساعت 1 با اجازه پلیس و دوستان و آزادی خوان تشریف آوردن و یک میتینگ بسیار بسیار قشنگ و زیبا بود با عشق و مودت و دوستی بین بچه های ایرانی و دوستان سوریه انجام شد و این گل همایی اونقدر قشنگ و زیبا بود که آقای سوربی گرامی خود پلیس گفت که من باید عکس بگیرم از شما که معنایی کنم، چون تا به حال ندیدم که مثلا در این سوئد بین ایرانی ها و عرب همچه مودتی به همبستگی ایجاد شده باشه و ما به خاطر شما 4-5 تا ماشین آورده بودیم. اگر میدونستیم که اینقدر قشنگ و زیبا و با عشق و دوستی بود یه دونه هم کافی بود. بخنده برحال یکی از ویژگی‌های این میتینگ این بود که به تمام اعراب به خصوص به آزادی خواهان سوریه برسانیم که هیچ گونه مشکلی بین ملت ایران و ملت اعراب به خصوص سوریه نیست، این دیکتاتورها و مستبدین هستن که همیشه میخوان بین ملت‌ها جدایی بندازن و کار ما یک کار حقوق بشری بود و من کشتار این دیکتاتور سوریه را در خیابان‌ها و در زندان‌ها محکوم کردیم و یه ویژگی بسیار قشنگ زیبایی که هم وجود داشت این بود که ما اونجا میکروفون را دست مثلا یه گروه خاص یا یه فرد خاص ندادیم، دقیقا میکروفون دست تک تک بچه هایی بودن که دوستانی بودن که اونجا تشریف آورده بودن، برعکس سنت قدیمی که همه ما بگر از من میدونیم که وقتی یه جایی میتینگ میشه از پیش تعیین شده است که دست کی باشه و اون کسایی که میشه کسایی هستن بابای نخبه های سیاسی. ما این دفعه دقیقا گفتیم که ما با نخبه گرایی اصلا مخالفیم، نخبه یعنی سیسته، یعنی خود مردم، خود توده ها، خود مبارزین که هر کدوم از این دوستان و آزادی خواهان آمدن صحبت کردن از طرف بچه های ایرانی و از طرف دوستان سوریه با پرچم سوریه، با پرچم ایران و با باندرول جبهه آزادی خواهان. این میتینگ اعتراضی رو جبهه آزادی خواهان هدایت میکرد و بسیار بسیار
قشنگ و زیبا بود از نظر خیلی ها، و خیلی ها زنگ زدن تماس گرفتن، خود رادیو فردا ما تماس گرفت به چندگی وقت ما داد، ما پیام این میتینگ را برای اونا هم شد. یکی از بهترین پیامی که میتونیم عرض بکنیم همبستگی ملت ها بود، نشون بدین که ما جدا از مسئله ایدئولوژیک فراگروهی و فرامرزی کار کردیم، یعنی تمام انسان های کره زمین همه برادر خواهران ما هستن، همه یکسان هستیم جدا از پوست و ایدئولوژیک و مرز و رنگ. این پیام را داشت که برای اولین باری بود که یک نیروی سیاسی تظاهراتی انجام داده بود با خود مردم سوریه و علیه دیکتاتوران سوریه و ایران و منطقه. پس میشه گفت شما از این تظاهرات راضی هستید و به نظر شما اون اثر و تأثیری رو که مایل بودید گذاشته. میدونید که بعد از انتخابات پوتین هم صحبتهایی شده که روسیه حمایتش رو از سوریه به اصطلاح داره قطع میکنه و یه جورایی بشار اسد تنها مونده. نظرتون در این مورد چیه؟ یه پیام بسیار خوبی بود. وقتی من اینو مطمئن هستم که بعد از رفتن نظام استبدادی دیکتاتوری سوریه نوبت ایران خواهد بود، ایران در منطقه تنها خواهد بود. یکی از قدرتمندترین یاران یا طرفداران رژیم جمهوری اسلامی همین سوریه در منطقه. بعد از رفتن این سیستم نوبت ایران خواهد بود و این پیام خوبی بود. من نشیده بودم، همه الان حتی به شما شنیدم و بسیار های اهمیتی که این پیام که شما دارم. من ممنونم از شما. من قبل از اینکه با شما هم مصاحبه کنم درباره دوستانی که خودشون جداگانه با ما تماس میگیرن یه صحبتی کردم، بعدن اگه وقت کردید نگاه کنید به این دوستان، به اصطلاح یه تذکری بدید تا بتونیم یه مقداری منظم و مرتب رفتار کنیم و این به اصطلاح فعالیت‌های شما رو هم ما اینجا بتونیم به نحو احسن منعکس کنیم. از دوستان بیننده و شنونده میخوام که به بایگانی مردم تیوی مراجعه کنن، اونجایی که لوگو یا اون عکس یا پوستر جبهه آزادی خواهان رو میبینید، از امروز مستقیما به اون یوتیوب کانال خودشون وصل شده و دیگه شما نمیخواد معطل بشید تا لینک رو من بگیرم بذارم اونجا. به مجردی که این دوستان در سوئد یا هر جای دیگه که دسترسی داشته باشن خودشون اون ویدیوها رو بذارن، شما همزمان میتونید دسترسی پیدا کنید و اون ویدیوها رو ببینید. آقای عیسی علی پور، من از شما ممنونم، اگر صحبتی دارید بفرمایید، اگر نه من از خود شما خداحافظی میکنم تا دیداری دیگر یا گفتاری دیگر. من از شما تشکر میکنم که همچون بسته ای را فراهم کردیم که ما تونستیم با بینندگان محترم شما صحبتی داشته باشیم و باید در ضمن خود ما در جمع‌بندی که داشتیم امروز فکر نمی کردیم که این مسئله تظاهرات اونقدر ارزشمند باشه و اینقدر به اصطلاح جهانی بشه. و یکی از مسئله که مهم این تظاهرات یک تظاهرات ارزشی بود یا یک تظاهرات اخلاقی بود تا سیاسی. از اخلاق میگه که از موضع ارزش باید نگاه کرد، از موضع حقوق بشر، حقوق انسانی، این فراتر از مسئله سیاسی برای ما. خیلی ممنون هستم از شما، به امید فردای قشنگتر. مرسی عزیزم، اوقات خوبی براتون آرزو میکنم، موفق باشید. خب دوستان عزیز، آقای عیسی علی پور رو داشتیم از جبهه آزادی خواهان از سوئد. ایشون در مورد ایران گفت. همین الان که ما داریم صحبت میکنیم نشست و دیداری بود بین آقای نتانیاهو و آقای باراک اوباما در کاخ سفید و از اون ور نیاک هم یک آگهی، یک اعلامیه‌ای داده. میدونید که هم در ضرب المثل های فارسی هم در ضرب المثل آمریکایی داریم که میگن یک تصویر گویاتر از هزار کلمه است. اجازه بدین من این تصویر آقای باراک اوباما رو به شما نشون بدم، خودتون دیگه اون چیزایی رو که من میخوام بگم به قول معروف از داخل این تصویر ببینید و شاهد باشید. اینها یک صفحه از واشنگتن پست رو که خیلی هم خب گرون در میاد، به اصطلاح حالا اجاره که نمیشه بگیم اجاره کردن، خریدن برای آگهیشون
و این آگهی رو اونجا زدن و من هم برای شما نشون میدم. بله نیک اینجا. شما فقط به دقت این عکس آقای اوباما رو نگاه کنید توی صورتش و آقای نتانیاهو که باز در مورد ایران، یعنی تنها مسئله‌ای میشه گفت که اینها صحبت میکردن این مسئله ایران هست. و هرچی من امروز این تفسیرهای گوناگون رو از ایستگاه‌های مختلف میدیدم، همشون بر این باور بودن که حمله به ایران قطعی است و اینها تصمیمشون رو گرفتن. آقای اوباما میگه وقتی که ایران به اون خط قرمز رسید که میخواد از نیروی اتمی به بمب اتمی بره، ما حمله میکنیم. آقای نتانیاهو میگه ما وای نمیسیم تا اونها برسن به اونجا، ما وقتی فکر کنیم اونها ممکنه برسن. و آقای راند پال که یکی از یعنی کاندیداها نامزدهایی هست که برای از طرف جمهوری خواهان، ولی شانس چندانی نداره چون حرف حقیقت میزنه و پول چندانی هم به اون صورت نداره، اون میگفت که مثل این میمونه که من فکر کنم شما میخواین برین یه نفر رو بکشین، پس در نتیجه من شما رو بگیرم بندازم تو زندان. میگفت اگه اینجوری باشه شما هر کسی رو باید بگیری، چون هر کسی ممکنه فردا بره مشروب بخوره، رانندگی کنه مست، تصادف کنه، یه کسی رو بکشه. هر کسی ممکنه بره با دوستش دعواش بشه، دوستش رو از کوه بندازه پایین، پس اونو باید بگیرید و بندازید زندان. در هر صورت اوضاع و احوال خیلی وخیمه و اگر دوست داشتید در این رابطه صحبت میکنیم که آیا به نظر شما آمریکا یا اسرائیل به ایران حمله میکنن یا نمیکنن، اگر حمله میکنن چرا حمله میکنن، اگر حمله نمیکنن چرا حمله نمیکنن. اولین کسی که تماس گرفت و نظرش رو اینجا داریم آقای دکتر احمدی نژاد از ایران، گفته من به دو دلیل فکر میکنم که آمریکا حمله نمیکنه. ایشون گفته اولا یکی این که من دکتر مهندسم و همه چیزا رو حساب کتابش رو انجام میدم و میفهمم از روی حساب کتاب نه آمریکا نه اسرائیل موقعیتی دارن که به ما چیز کنن. دوم گفته که چون من در رابطه با خدا هستم، خدا بهش گفته که آمریکا و اسرائیل حمله نمیکنن. اینم از این ماجرا. درباره این جنگ و صدای جنگ و تبل جنگ و اینها، میدونید که باز تنها کسی که سود برد دولت ایرانه، چون پول به اصطلاح قیمت نفت رفت بالا، ولی جالبه دولت ایران قیمت نفت میره بالا ولی از اون ور میبینیم که مردم به دلیل اینکه دلار توی یکی دو هفته گذشته چند هفته گذشته یه دفعه ارزشش دو برابر شد در برابر تومان، و اون هم دلاری که خودش ارزشش کم شده در بازار جهانی. اون روز میگفت این که ما نفت به اصطلاح بنزین رو توی آمریکا گرون میخریم، نه این که بشکه چند دلار گرون شده، اینه که دلار ارزشش رو از دست داده. خلاصه من بعضی وقتا فکر میکنم که باید یه شخصی دیوانه باشه که بخواد شهردار بشه، استاندار بشه، رئیس جمهور بشه، اون هم توی قرن 20، اون هم توی این ماجراهای به اصطلاح اقتصادی. آقای احمدیان، بهمن احمدیان و آقای عقیلی پور دیشب یه برنامه‌ای رو داشتن. من بهتون پیشنهاد میکنم اگر اون برنامه رو ندیدید، بعد از برنامه یا برنامه‌های دیگه هر وقت که وقت داشتید سری به آرشیو یا بایگانی بزنید و اون رو تماشا کنید، و ما هم در پلیلیست در اون برنامه‌ها به صورت نوبتی میان نشون داده میشن، به شما نشون میدیم. آقای عقیلی پور یه حرفی رو زد که واقعا باید این رو هم، بعضیا به من میگن که این حرفی که شما زدی کارمون خیلی خرابه، باید با طلا نوشت. حالا طلاش رو بدین به من، با معمولی با مرکب بنویسید. این حرف رو باید با طلا نوشت. ایشون میگه که دروغ میگن رسانه ها، چه ایرانی ها چه خارجی ها، دروغ میگن تا پول بگیرن یا پول میگیرن تا دروغ بگن. در همین رابطه یکی از دوستان عزیز از دبی برای ما یک ایمیلی فرستاده که واقعا این رو نگاه کنید، بعد ببینید ضررهایی که تلویزیونای ایرانی، خبرنگارای قلابی دارن میزنن به شما و نمیدونم باید بگم حرکت شما یا چی چقدر هست. اجازه بدید من این رو
پیدا کنم، من باید واقعا یه تصمیمی بگیرم جانانه که اینا رو یا پرینت کنم، چاپ کنم، بذارم اینجا. آخه چاپم کنم بعد نشون دادنش با شما یه مقدار مشکله. یادم اومد اون روز آقای شبستری وقتی میخواست یه کاغذی رو نشون بده خیلی مشکله بخوای چیز کنی، اون وقت رنگی که نشون میده اون رنگ سفید با این رنگ وایت چی میگن آف وایت فرق میکنه اینها. خب این رو آقای تیرانداز برامون فرستاد و من هم فرستادم برای دوستان و فکر کردم که در این قسمت هم گذاشتم. بله، روزگار غریبی است. گفت سربی چون پیر شدی، نه چون پیر شدی سربی از میکده خارج شو. بدبختی به یکی جوانها رو نتونستیم جلب کنیم و جذب کنیم تا اونها بیان این کار رو انجام بدن، ماها موندیم همون حرفای تکراری همیشگی. امروز یه بیننده تماس گرفت و به من گفت که من داشتم برنامه ای رو از فکر کنم آقای پارسا رو میگفت توی تلویزیون پارس میگفت اونجا دیدم، بعد یه آقایی به نام آقای لشکری زنگ زده به ایشون گفته که ما که فسیل هستیم ولی فکر میکنه اون شخص اگر این تلویزیون ها از 70-80 تا بیان تعدادشون کمتر بشه به اصطلاح کارا درست میشه و اینها. من برای ایشون نوشتم، یعنی با ایشون روی تلفن گفتم که اگه میخواین پیام بذارید پخش کنم. گفت نه من آقا میرم ایران و میام و اینها، نمیخوام به اصطلاح صدام جایی باشه و اینها. ببینید چه ترس و وحشتی مردم دارن و وقتی فکر میکنی نمیدونم واقعا همینقدر اونها به اصطلاح مردم رو اذیت میکنن یا اینکه ما خودمون خودسانسوری بیش از حدی داریم. آقای تیرانداز اگه برنامه ما رو میبینی اون چیزه رو دوباره بفرست، یه لینکی بود مال باستاب اگر اشتباه نکنم درباره این که بله شبکه های ماهواره‌ای تعطیل نشوند. این در رابطه با اون صحبتی که دوست ما زنگ زد و گفت که اون آقای لشکری چنین گفته و چنان گفته. بعد گفتم که شما اشکال اینه که تلویزیون ها رو خیلی جدی میگیرید. من بارها گفتم تلویزیون فلسفه و اصل به وجود آمدنش این بوده که وقت مردم رو تلف کنه یا هر کسی وقتی بیکار هست بیاد و به اصطلاح دقت کنه و برنامه‌ای رو نگاه کنه، لذت ببره و وقتش رو اینجوری بکشه به قول آمریکایی‌ها. حالا شماها از تلویزیون میخواین به عنوان جبهه‌های به اصطلاح آزادی بخش، از این میخواین به عنوان نیروهای آزادی بخش، حزب‌های نمیدونم فعالین سیاسی استفاده کنین و میبینین که 33 سال این کار رو انجام دادید و هنوز هم به جایی نرسیدید. ولی کو گوش شنوا و کو کسی که از اشتباهات گذشته پند بگیره و بره کارش رو به اصطلاح روشش رو عوض کنه. این صفحه‌ای که بهتون گفتم اینه، تابناک. من گفتم باستاب چیه، اینا همش اینقدر دیگه اسما نزدیک همه که آدم نمیدونه کجا به کجاست، نقل کجاست. اجازه بدید من این تصویر رو بزرگتر کنم که اون قسمت خبرهاش رو ببینید و با هم بخوانیم و آگاه شویم و بریم جلو. نوشته 15 اسفند 1390، شریعت مداری گفته شبکه های ماهواره‌ای تعطیل نشوند. مدیر مسئول روزنامه کیهان گفت اگر من اختیار و بودجه داشتم هزینه شبکه های ماهواره‌ای را می دادم تا به هیچ وجه تعطیل نشوند. خب ببینید، یعنی این شبکه ها دارن منافع جمهوری اسلامی رو تأمین می کنن. همونی که داد می زنه ها، همونی که فوش می ده ها، همونی که شما میگه آقای سربی چرا نمی آی از اینا بگی، من میگم تو شیراز یه ضرب المثل داشتیم میگفت آردار اشاره بی آر مناره. اگه شما همین اشارهی که من می کنم نمی فهمید ببخشید دیگه، من باید برم یه مناری چیزی پیدا کنم بیارم. بله، مدیر مسئول روزنامه کیهان گفت اگر من اختیار بودجه رو داشتم هزینه شبکه‌های ماهواره‌ای را می‌دادم تا به هیچ وجه تعطیل نشود. به گزارش خبرگزاری دانشجو،
حسین شریعت مداری شب گذشته در ویژه برنامه 22 در خصوص تبلیغات فراوان شبکه‌های ماهواره‌ای در مورد شرکت نکردن مردم در انتخابات و اینکه چرا مردم به حرف‌های آنها گوش نکرده‌اند گفت، البته اینجا نوشته حرف‌هایی، چرا به حرف‌های آنها گوش نکردند گفت، چند سال قبل خبرنگار CNN به کیهان آمده بود، در آنجا یک سوالی در مورد تلویزیون‌های ماهواره‌ای مطرح کرد و گفت که نظر شما در این مورد چیست؟ گفتم اگر من اختیار و بودجه داشتم هزینه شبکه‌های ماهواره‌ای را می‌دادم تا به هیچ وجه تعطیل نشود. وی ادامه داد، در این هنگام آن خبرنگار گفت واقعا چنین تصوری را دارید؟ گفتم بله. بعد چند کلیپ که از آنها ضبط کرده بودم را برای آن خبرنگار گذاشتم. خود خبرنگار گفت واقعا هم همین است که شما میگویید. مدیر مسئول روزنامه کیهان تصریح کرد بیشتر این حرفهای شبکه‌های ماهواره‌ای خنده‌دار است. شریعت مداری افزود به نظر من فعالیت این شبکه‌ها بسیار به نفع ماست و هنوز بر این باورم که اگر فعالیت بعضی از اینها در حال افول است به طریقی به آنها کمک شود، چون هیچ چیز بهتر از این نیست تحلیل و نظرات آن همیشه برقرار باشد. وی ادامه داد، مثلا پیشنهاد آنها این بود که روز پنجشنبه مردم خیابان را شلوغ بکنند و زیاد در خیابان‌ها حضور داشته باشند و روز جمعه اصلا حضور داشته نباشند. آیا واقعا این طوری شد؟ مدیر مسئول روزنامه کیهان در ادامه سخنان خود در خصوص فرم مشارکت مردم در انتخابات پارلمانی در جهان و کشورمان گفت در انتخابات پارلمانی 30% است، تعداد به اصطلاح معمول 30% خیلی بالاست و زیر 25 یا 20 را هم عادی می‌دانند. این قاعده است و همه جا هم همینطور است. خلاصه براتون بگم این ماجرایی که آقای عقیلی باز دیشب به درستی توضیح داد که اینهایی که رفتن 2 بعد از ظهر 3 بعد از ظهر 4 تا عکس این بر اون ور گرفتن، یا یکی من توی فیسبوک دیدم رفته بود عکس گرفته بود نوشته بود که اینجا هیچ کس نبود، بعد زیرش یه نفر نوشته بود که ببخشید اینو میگم، نوشته بود احمق این مدرسه که تو رفتی عکس گرفتی حیات بسیار بزرگی داره و داخلش مردم جمع بودن. این کارهایی که اینها میکنن بعضی وقتا به طور مستقیم ضربه میزنه بدونی که خودشون بدونن. آقای اجلالی عزیز سعی کن تصویرت وسط صفحه باشه. یا بله بسیار عالی، یکم هم هدرومتو کم کن، یعنی اون دوربینو بیار پایینتر تا بله بسیار عالی همینجا خوبه. دوستان عزیز روزهای دوشنبه ساعت 2:30 میریم سراغ آقای حسن اجلالی تا با ایشون باشیم، نظرات ایشون رو بشنویم. میدونید که بعد از اینکه ما نظرات ایشون رو پخش میکنیم ایمیلای زیادی دریافت میکنیم، من این ایمیلا رو برای ایشون میفرستم. بعضیا میگن که به نظر میاد این آقای اجلالی یا از اوضاع ایران خبر نداره یا خودش رو زده به کوچه ندانم کاری. در هر صورت آقای اجلالی سلام میکنم خدمتتون، بگید ببینیم که آقا اوضاع و احوال چگونه بود. میدونم که در این منطقه و در خارج از کشور انتخابات مجلس برقرار نمیشه یا برگزار نمیشه، ولی کلن نظرتون رو در مورد انتخابات روسیه اگه مایل بودید یا هر چیز دیگه‌ای که خودتون مایل هستید صحبت کنید، این شما و این هم بینندگان و شنوندگان تلویزیون مردم. بفرمایید. سلام مخصوص بر شنوندگان محترم. من این رو از صدام به شما میرسه یا نه؟ صدا بسیار عالی الحمدلله. سلام مخصوص بر شنوندگان محترم، بینندگان محترم، حضار عزیز ما. البته اتفاقاتی در دنیا میفته، مقداری ما اطلاعات دست اول داریم اگه اونجا باشیم، اگه نباشیم دستمون کوتاه هست و از مقاله ها، گزارش ها، از این چیزها یه مقدار اطلاعات به دست ما میرسه. چند روز پیش قبل از اینکه انتخابات روز جمعه ایران تموم بشه یک نشریه محلی که ما خیلی بهشون احترام میگذاریم این سرمقاله رو نشون دادن. من میتونید بخونید؟ بله بله. تحریم گسترده انتخابات و سرنوشت ناروشن صندوق های رأی، زیرش هم چند خط دیگه هست، اونا رو دیگه نمیتونم بخونم، باید بیاریش جلوتر یا خودتون بخونید، ما شما رو قبول داریم. تشکر. رژیم در نهایت ضعف و تزلزل به جعل خبر در مورد حمله امریکا
به ایران در صورت عدم شرکت مردم در انتخابات پرداخته است. خب من میگم باز دوباره اطلاعاتی که دارم این چیزی که از رسانه ها به دستم میرسه، شرکت مردم روز جمعه در انتخابات مجلس شورای ملی ایران خیلی خیلی فشرده و خیلی خیلی زیاد بوده. درصدهایی که گفتن به خاطر ندارم، ولی همون قدری که مردم شرکت کردن و گزارش هایی که پخش شده نشون میده که مردم ما در صحنه حاضر بودن و رفتن و شرکت کردن در تمام این انتخابات. و طوری که یکی از اونهایی که مصاحبه کرده با بعضی از این رسانه ها نوشته که انتخابات مجلس شورای ایران مشت محکمی به دشمنان ملت ایران زد، که در این میان امریکای جنایتکار است و اونهایی رو که قرآن مسلمین رو می سوزونن، روی اجساد مسلمین ادرار می کنن و عروسی های مردم رو بمباران می کنن، هواپیماهای مسافربری رو سرنگون می کنن، بعد می گوین ببخشید. و در ضمن اون رئیس اون کشتی یا اون کاپیتان کشتی یا اون دریادار اون کشتی که این عمل جنایتکاران رو انجام داد و 290 نفر از مسافرین بیگناه ما رو کشت، بعدم میگه که اشتباه کردیم، آقای ریگان بهشون جایزه مدال خیلی بزرگ ارتشی بهشون داد. این هم از ابرقدرت‌های دوران زمان ما است که و او و بقیه همکاران که از او خط میگیرن. امریکا یک کشور زورگویی هست و آن را فقط و فقط با زور میتونید طرف بشید، حالا گفته اون شخص هست. در ضمن این انتخابات شد و همونطور هم که خب اون سرمقاله این مجله محلی خودمان که خیلی هم بهشون احترام میگذاریم صحیح دارن میگن که بله، مردم ما برای این که با یک قدرت بزرگی که در دور و بر ایران 52 پایگاه نظامی دارن، اینا یه نقشه یکی چاپ کرده بود داده بود توی همین اینترنت، 52 پایگاه نظامی هست. شما ممکنه مثلا داشته باشید تو چیز پرونده های خودتون اینو نشون بدید به شنوندگان محترم، یعنی در تمام شمال، شرق، جنوب، غرب، همه جا پایگاه های نظامی امریکا هست و ما رو محاطه کردن و دور گرفتن، محیط ما رو گرفتن و همیشه هم دارن تبل جنگ رو میزنن. خود آقای رانپال گفت 48 تا بیس دوربر ایران داریم و اگر بخوایم ایران رو تو یک ساعت ما میتونیم نابود کنیم. براو براو. حالا ما میخواییم بگیم ماخ ایران چه گناهی کرده، چه غلطی کرده، چی کار کرده که اینا دارن سعی میکنن ایران رو از بین ببرن و فقط به یک نتیجه میرسیم و اون نتیجه این هستش که نوکری خفت میآورد و نیستی، آزادی و آزادمنشی افتخار میاره و در این چیز گیر کردن که ایران دیگه حاضر نیست نوکری کسی رو بکنه، حتی اگه هیچی هم ندارن بخورن حاضر نیستن زیر بار نوکری کسی برن و خفت و خاری و بعد از اونم نابودی رو احساس کنن، همونطور که شاه کرد، همون کسی که اون صدام حسین که همونطور که مبارکشون کرد که نامبارک بود. همه این افراد وقتی که نوکری کردن صحاب اینها، وقتی که دید دیگه اینا هیچ ارزشی براشون ندارن، مثل یه آشغال انداخت تو آشغالدونی تاریخ و حالا ما میبینیم که این ادامه داره در اون منطقه و این کارا انجام خواهد شد. بعد یه عده از دوستای ما، منم خواهش میکنم از دوستان، آشنایان، اونهایی که دارن میبینن این برنامه رو، تلفن کنید، نظر خودتون رو بگید. ما نمیخوایم با کسی دعوا بکنیم، ما داریم حرف خودمون رو میزنیم، شما هم تشریف بیارید حرف خودتون رو بزنید. دموکراسی، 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 خیلی خوب. دموکراسی یعنی چی؟ خب دموکراسی زورگوییه، یعنی زورگویی امریکا در تمام دنیا. شما نفس میخوای بکشید دور ایران 42 تا یا 48 تا فرمودید پایگاه هست، خب که چی بشه اونجا؟ چی هستش که شما امریکا 42 تا یا 48 تا پایگاه گذاشته؟ دموکراسی یعنی چی؟
یعنی دولتی که به وسیله اقلیت مردم امریکا انتخاب شده. شما ببینید در انتخاباتی که آقای اوباما انتخاب شدن و گفتن خیلی هم اومدن بیرون، مثل که 40% یا 35% از اونهایی که واجد شرایط بودن اومدن در انتخابات شرکت کردن. پس بنابراین میبینیم این دموکراسی هم که اینهای سنگشو به سینهشو میذارن همچین دموکراسی نیستش. دموکراسی یعنی چی؟ یعنی کشتن مردم در ویتنام، در عراق، در افغانستان، در پاکستان، در آفریقا. دموکراسی یعنی چی؟ یعنی کشتن 200 نفر در هواپیمای مسافربری و بعد گفتن این که آقا ببخشید اشتباه کردیم و دادن مدال به اون چیزی که سر ناودار اینها بوده و این جنایت رو انجام داده. دموکراسی یعنی چی؟ یعنی کشتن مردم و ادرار کردن به صورت اینها. خب اینا رو که از کره مریخ که نیاورده بودن، اینا سربازای ما بودن که رفته بودن اونجا. مگه اینا سرپرست ندارن؟ مگه سلشکر ندارن؟ سپهبد ندارن که اینا رو تحت نظر دارن؟ دموکراسی یعنی که کشتن اجساد آنها رو. بله یعنی این بعد نشون. بله اجلالی، چون شما گفتید دوستان هم میتونن تماس بگیرن، لطفاً بله بفرمایید. بفرمایید دوست عزیز، شما روی خط هستین، صدای کامپیوتر یا تلویزیون رو کم کنید، بفرمایید. اولا چهره زیبای آقای اجلالی قطع شده، اجازه بدید. فقط الان چی؟ الان نه، هنوز سیاهه. خب حالا درستش میکنیم. خیلی ممنون که گفتید. آره. و بله بفرمایید، صدا هست فعلا. به اصطلاح سوالی اگر دارید. من که خواستم آقای اجلالی بگم که عزیز من، خوشم یاد که خودت میخندی به همه چی. بعد چه شد که تو این انتخاباتی که این همه شرکت کردن، همشیره آقای دکتر احمدی نژاد در گرمسار، خانم پروین احمدی نژاد، پروین خانم هم مثل اینکه اشاره به که خاطرمه، رأی نده بود وارد مجلس بشه. چرا؟ چه عواملی تو کار بودن؟ دستشون تو کار بود که نداشتن ایشون وارد مجلس بشه. خدا نگهدار، ممنونم از شما. آقای اجلالی، سوال رو متوجه شدید ایشون چی میگه؟ بله بله شنیدم. خب بفرمایید. میگن که اگر مردم شرکت کردن، چرا خواهر آره. فکر کنم الان درست شد. دوستان عزیز عذر میخوام از این به اصطلاح برنامه یک چند دقیقه قطع شد. با آقای اجلالی گفتم که به نظر میرسه ما باید با آقای شریعت مداری مدیر کیهان تماس بگیریم، بگیم حالا تلویزیونای ساتلایتی رو فراموش کن، فعلا به تلویزیون مردم کمک کن و ما هم قول میدیم همون چیزی که شما دوست دارید براتون بگیم. چون اشکال اینه که اگه به اونها پول بدی، اونها معمولا هر کی پولشون میده تعریف و به به میکنن، ولی ما این چیزا حالیمون نیست. من ساکت میشم، شما جواب ما حرفی رو که فکر میکنیم درسته داریم میزنیم. بله. همچنین شما، همچنین بقیه دوستانی که تو برنامه‌های شما میان، من فکر نمیکنم از کسی چیزی گرفته باشن. برفرضم گرفته باشن، پیش وجدان خودشون مسئول هستن از حرفی که دارن میزنن. بله. و اگر وجدانی ندارن، خب حرفشون رو مردم میفهمن که اینا به درد نمیخوره و کسی گوش نمیده به حرفشون. خب. و اما راجع به سوال اون دوست عزیزی که زنگ زدن، این هستش که زیبایی این انتخابات این هستش که حتی اگر شما خواهر رئیس جمهور هستی، تضمین نشده که بتونی انتخاب بشی. انتخاب نمیتونی بشی اگه مردم به رأی ندن. این سوالشون که جوابش این هستش. و در ضمن یک مقاله‌ای بود، یک خبری بودش که آقای دکتر خاتمی که رئیس جمهور قبل از آقای دکتر احمدی نژاد بودن، مثل که گفته بودن من شرکت نمی کنم در انتخابات، ولی در اون لحظه آخر که صندوق‌ها داره بسته میشه، در یک جایی به نام دماوند، یه ده هم اسمشو برده بودن، ایشون تشریف بردن اونجا و رأی دادن و با این عمل خودشون کاملا دیگه خودشونو به اندازه پول سیاه کردن. یعنی من وقتی که میگم این حرف منه و پاش میستم، توجه کردید؟ اگر تقیده عقیده دادم باید شر بدم که آه من تا حالا اشتباه میکردم،
حالا فهمیدم اشتباه کردم. اتفاقا از دفتر ایشون گفتن که توضیح میدن، یه خبرنگاری هم رفته باهاشون صحبت کرده، اون رو هم من میخونم در قسمت بعدی. یه بیننده رو روی خط داریم، دوست عزیز بفرمایید. جانتر بی سلام، خسته نباشید. سلام عزیزم، احوال شما؟ خیلی ممنون، قربان شما، خیلی ممنون. من یک جمله جناب آقای اجلالی وادارم کرد که بیام مزاحمتون بشم، و اون این که ایشون خیلی احساس چیز میکنه که نوکری رو ایران نمیخواد قبول بکنه و باید جلو مثلا آمریکا ایستاد و فلان اینا. من نمیدونم این آقای اجلالی اولا همه شمایلشون به آیت الله خامنه ای میره، با اون چیز فلسطینیش فقط عمامه رو کم دارن. این یکی. دومی که اگر ایشون نوکری آمریکا رو قبول ندارن، پس چرا نمیرن پیش هم نوعاش که در ایران هستن؟ چرا اونجا نمیرن مبارزه بکنن؟ و خودش و به این صورتی که یه بار من شنیدم گفت تمام فامیلش همه اومدن آمریکا، اینها همه در تناقضه. مگر ما درست آزادی هست، چیز هست، ولی به قول معروف یک کلمه هست نمیخوام به کار ببرم، آقای اجلالی به تمام کمال از دموکراسی سوء استفاده میکنه و مأمور با جیر مواجب یا بی جیر مواجب جمهوری اسلامی هستش. کسی نمیخواد آمریکا به ایران حمله بکنه، و آمریکا اگر عاقل باشه چیز به دست جمهوری اسلامی نمیده و حمله نمیکنه. و من مطمئنم که این عاقلی رو بایستی داشته باشن دست اندرکاران رژیم آمریکا. ممنونم از شما، اجازه بدید آقای حسنی، آقای اجلالی پاسخ بدن. مرسی عزیز. ولی بذار من اینو تاکید بکنم، آقای اجلالی از دموکراسی نهایت سوء استفاده رو میکنه، و افرادی مثل آقای اجلالی ارزش این دموکراسی رو ندارن. خیلی متشکرم، خداحافظ. مرسی. من دو سه تا اشکال توی صحبت‌های این دوستمون می‌بینم. اولا یکی که بله شکل شمایل کسی رو ما نباید زیر سوال ببریم. دوم این که نظر شما درباره دموکراسی اینه. سوم این که همون حرفی رو که شاه اللهیا به مجاهدان می‌زنن که شما اگر این هست اون هست چرا اینجا هستید، شما اونو دارید به آقای اجلالی میگید، و به نظر من این کار اشتباهیه. ولی میریم که آقای اجلالی پاسخ بده. بفرمایید آقای اجلالی. من خیلی تشکر میکنم از این دوست عزیز که احساسات خودشون و حرف خودشون رو قشنگ اینطوری بیان کردن. من تشکر میکنم از شما. بله درسته، وقتی که من در یک خونه زندگی میکنم که میبینم تو این خونه چند نفر میخوان این سقف سر من خراب بکنن، از اونها انتقاد میکنم. من در امریکا دارم زندگی میکنم، من اینجا دارم کار میکنم، من اینجا دارم کار تولید میکنم، تمام خانواده من اینجا دارن کار تولید میکنن، این مملکت مملکت من هم هست، من اینجا مهمونی نیومدم. توجه کردین؟ اینی که این صحبت ها رو میکنم برای اینی که مملکت بهتری من داشته باشم اینجا، یک مملکتی که تمام دنیا داره میگه من ابرقدرت هستم. من نمیخوام خجالت بکشم بگن که ابرقدرت، ابرقدرت چه ابرقدرت که 48 پایگاه نظامی گذاشتی دور یک مملکتی که 75 میلیون جمعیت بیشتر نداره، در دو ساعت میتونی او رو بخارش بکنی. البته که حق دارم این حرف رو بزنم، سوء استفاده نیست، این حقیه که به من داده شده، دارم ازش استفاده میکنم که شما هم بتونید بلکه ببینی. خیلی خوب، بلکه ما باید بریم به این کنگرمون یه حرفی بزنیم، بلکه ما ببخشید ما بیاییم تو همین واشنگتنی که دیروز که یه ده رفته بودن برای این تظاهرات بریم، بلکه ما اونجا صحبتی بکنیم. چرا ساکت نشستید؟ به کنگره افرادی که مجلس شورا مجلس سنا هستن نامه بنویسید، بگید ما نمیخواییم همچیزی شه. در ضمن آقای سربی، من شنیدم شما فرمودید که آقای احمدی نژاد نوشته که آمریکا به ایران حمله نمی کنه، دو تا دلیل گفته. بله اینو توی یکی از مجله ها یا درست والا این روزا بعضی وقتا، امروز مثلا یه فیلمی به دست من رسید که خبرگزاری فارس، من معمولا از خبرگزاری فارس ویدیو نمیبینم، اومده بودن مونتاژ کرده بودن، خب برای خنده خوب بود، صحبت های آقای اصغر فرهادی رو در جایزه اسکار با بسم الله شروع کرده بود و عکس پشتش آقای خامنه ای میذاشت و اینها. بعد یکی از دوستان گفته بود که این حقیقت داره، گفتم نه این مونتاژه. حالا نمیدونم اون مجله یا روزنامه ایرم که من دیدم عکس گذاشته بودن، این روزا با هنر فتوشاپ شما میتونید همه کاری انجام بدید، ولی نوشته بود که من مطمئنم که جنگ نمیشه به این دلیل که من دکتر مهندسم،
و دلیل دومش هم این که با خدا صحبت میکنم. ولی برای من جالبه این دوستی که زنگ زد، ایشون چون من میشناسمش، علی هوادار مجاهدین هست و میگه کسی نمیخواد جنگ بشه، در صورتی که ما میبینیم خیلی از ایرانی ها حتی تماس میگیرن، نامه مینویسن، پتیشن مینویسن که آمریکا، اسرائیل بیا بزن و ما رو نجات بده. حتی یکی از مجریان زن، چون مردا اگه بگیم میگیم خب بیرحمن، قسیل قلبن، ولی یکی از مجریان زن توی برنامه گفته بوده 70 میلیون ایرانیه، حالا آمریکا بره 7 میلیون هم کشته بشه مسئله نیست و ما به دموکراسی میرسیم. این دوست ما چگونه میگه هیچ کس نمیخواد و امیدوارم که این آمریکا به اصطلاح بهانه دست ایران نده. دوست عزیز، آمریکا با اشتباهش بهانه داد، ایرانی ها هم ملاها به نحو احسن از استفاده کردن، به مردم گفتن که اگر نیاین توی انتخابات به اونها نشون میدین و مردم هم رفتن و توی انتخابات شرکت کردن. من متاسفم که اپوزیسیون دروغ گفت، بازم نشون داد که توی صحنه‌های انتخابات کسی نیست، در صورتی که رادیو تلویزیون‌های فرانسوی و دیگران اونها نشون دادن و حتی توی فاکس نیوز نشون داد که حضور مردم زیاد بوده و افراد فاکس نیوز که دیگه از تندروترین ها هستن، نیوکان ها هستن، اون میگفت به این دلیله که ما اشتباه کردیم، درست این بوق جنگ رو قبل از انتخابات اینها صداشو در آوردیم، حالا اوباما میخواد اشتباه رو برطرف کنه و صدای بوق جنگ رو قبل از انتخابات خودش کم کنه. اون وقت دوست عزیزمون میگه که کسی نمیخواد جنگ کنه. من ساکت میشم. آقای اجلالی شما بفرمایید. بله، من در تایید گفته های آقای دکتر احمدی نژاد رئیس جمهور منتخب مردم ایران میگم بله، امکان این که امریکا یا اسرائیل یا مردم قاسبین سرزمین های فلسطین به ایران بخوان حمله کنن تقریبا 10%. علتش هم این هستش که اون آقایی که فیلم ساخته بود در جایزه که داده شد به نام آسکار میگن اینها، یعنی همون اسقر خودمون میگن، جایزه آسکار دادن به ایشون، این اولین نشانه این بودش که اون سیستم زاینیستی دنیا داره فیتیله اینو داره میکشه پایین، حرارتش بالاتر از این نره، چون ایرانیام اطلاع دادن به دنیا که بیشتر از این ما رو تهدید کنین ما ممکنه کلافه بشیم، یه دگمه رو فشار بدیم، اون دگمه رو که ما فشار بدیم تمام دنیا خواهد سوخت، نه تنها منطقه ما، نه تنها ایران. آقا یواشکی بند و لو دادی یا دکمه رو فشار بدیم یعنی دارن؟ نه دکمه چیزو، این چیه؟ سیفون توالت رو بکشن پایی راست. آقا اجلالی شما دسترسی به ایمیل هم دارین یا من ایمیل ها رو براتون بخونم اینجا؟ ببینید، من دوست دارم تازه هر کی که به تنور نور و چسبونده تازه جوابشو بدم. دوست دارم اگر میتونید زنگ بزنید، دوست دارم صداتون رو بشنوم، اگرم نه ایمیل بزنید شما زحمتشو بکشید. خب بذارید من براتون یه ایمیل بخونم. دوست عزیزمون داریوش نوشته که از آقای اجلالی بپرسید، اجازه بدید من اینجا این رو بیارم که ببینم. بله، از آقای اجلالی بپرسید که آیا ایشون آخوند هست یا دنبال رو یک آخوند، چون آخوندها به دموکراسی باور ندارن. بله، من نیستم، هیچ کدومون نیستم، ولی مؤمنی هستم که قرآن رو میخونم و سعی میکنم بفهمم قرآن چی میگه و از اون برداشت کنم، و بزرگترین دموکراسی در قرآن هست، بخونی، به زبانهای مختلف هست، به زبانهای فارسی هست، به زبانهای فرانسه، انگلیس، به تمام زبانها هست. سعی نکنید که همه چیزو بفهمید، چون قرآن خیلی محتواش پره، خیلی چیزا توش هست. دونه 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 بخونید به این نتیجه میرسید که یک خالقی تمام هرچی هست و نیست رو خلق کرده و ماها رو هم خلق کرده چون دوستمون داره، همه رو خلق کرده، همه چیز رو خلق کرده چون دوست داشته این کار رو خلق کرده، و یک انتهایی خواهد بود که همه باز دوباره بر میگردیم به اون خالقی که ما رو خلق کرده. من نیستم، خود نیستم.
این آقا میگه عمامه، الحمدلله عمامم ندارم، ولی مقدار چیزی که بلدم انقدر کم هست که ممکنه اون مشخصاتی که بتونم به یه رتبهی برسم و ندارم. آقای اجلالی، حالا که شما آخوند نیستید و ادعا میکنید که اسلام دموکراسی هست، مگه در دموکراسی نباید مساوات باشه؟ مگه اسلام نمیگه جامعه بی طبقه توحیدی؟ همین الان که در رابطه با عمامه و اینها صحبت میکنیم، چرا عمامه بعضیا سفیده، عمامه بعضیا سیاه است، عمامه بعضیا گنده تره، کوچیک تره؟ خود اینا آیا یک نوع تبعیض در جامعه نیست؟ برادر عزیزم، تو اون آینه نگاه کن قیافه خودتو، بعد یه نفر که از بغل دستت داره رد میشه به اینا هم نگاه بکن. چرا شما به این زیبایی و قشنگی خلق شدی؟ اون بغل دستی نشده. اینو کی خلق کرده؟ اینو خالقت خلق کرده که ما همه از هم دیگه فرق داشته باشیم. و یعنی همه اگر شبیه آقای سربی باشن تو خیابون میرید و فرق شما آقای سربی و بقیه رو نمیرید، همه شبیه هم هستیم. عمامه به گندگی سره، الله اکبر، هرکی سرش بزرگتره عمامه بزرگتر میذاره. اونی که عمامه سفید داره، اون ریشه برگشت به حضرت پیغمبر از طریق حضرت فاطمه و حضرت علی نداره. اونهایی که عمامه سیاه دارن، اونی که سید هست یا اونی که نیست میدونم، ولی چرا همین تبعیض قائل میشن که یعنی حتی شما بدونی که طرف رو بشناسی با نگاه کردن بهش براش تبعیض قائل بشی؟ شما فکر بکن که اگر مثلا زمان شاه گفته بود که هر کسی فامیل من هست مثلا یک روبان قرمز بذاره یا یه روبان پینک بذاره یا یه سبز بذاره، خود من و شما اعلام میکردیم که این تبعیض هست. حالا چرا آخوندها این کارو میکنن؟ ولی نه، شما جرأت این حرفا رو نداشتین اون زمان، ولی حالا دارید. این یک چیز سنتی هست. مثلا شما یک کلیسایی هست به نام کاتولیک، بله، یک شخصی هست اونجا که عمامه سفید سرش میذاره، یه عمامه قرمز سرشو میذارن، یه عمامه سیاه سرشو میذارن، یه دفعه هیچی نمیذارن. نه اونا رو، خب من وقتی یه نفر بیاد اینجا ادعا کنه که کریستیانیتی یا به اصطلاح مسیحیت دموکراسیه، از اون سوال میکنم. اجازه بدید یکی از بیننده ها رو خط بیاریم. سوربی هستم، دوست عزیز بفرمایید. صحبتم بخیر آقای سوربی و سلام حضور مهمانتون. یه مقدار بلندتر صحبت کنید، بفرمایید. صحبتم بخیر آقای سوربی، که فکر کنم بعد از ظهر باشه برای شما. بله بله، از کانادا زنگ میزنم و حضور آقای اجگالی هم سلام عرض میکنم. آقای اجگالی در مورد مسئله خدا صحبت میکرد که خیلی جالب بود، که سوال میخواستم ازش بکنم که آیا این گفته که میگن خدا ماورای خوبی ها، ماورای قدرت ها، ماورای همه چی که شما فکرشو کنید، بهترین های بهترین هاست و یک همچین موجودی احتیاج داره که ما رو مثلا خلق کنه رو زمین، بعد برای ما جهنم و بهشت بذاره، بعد با ما بازی کنه؟ چی احتیاج رو بازی داشته برای ما چی بوده؟ بله بله، اتفاق آقای ستوده برنامه جدیدشون امروز در این مورد صحبت میکردن که میگفتن این که خوش کردم منطقه آقای ستوده از یک دیده بله بله نگاه میکنن که دیده خب خود آقای ستوده هستن، منطقه برنامه شون فکر کنم زنده نبود، اینه که تماسی نداشتم بایشون، من هم خودم سر کار بودم، ولی الان داشتم برنامه آقای. خب شما سوال میکنید که خدا اگر عادل هست و اینا چرا بهشت و جهنم رو درست کرده؟ که البته ناگفته. بله، این که الان داشتش در رابطه با صحبت جناب آقای اجتهادی بود، ولی این مسئله دیگه اینه که میخوام اینم آقای اجتهادی خودشون آخرین موقعی که ایران بودن، شما آقای اجلالی رو دارید میگید؟ بله. آها. و آیا واقعا اگر در ایران بودن به مسئله برخورد کردن و دیدن که چطوری داره فاصله پولدار و فقیر با چه سرعتی داره زیاد میشه و این سرعت زیاد و این فاصله زیاد که به وجود میاد یک خلایی رو به وجود میکشه که به وسط میکشه، که من همینطوری که دارم در این رسانه ها بعضی موقع نگاه میکنم و اسکن میکنم، میبینم چطوری مخصوصا کهنه پیرهای در حقیقت کمونیست به طوری دارن دست پا میزنن، گویی مثل این که آقای پوتین به برگشتش اینا برای ما آیا نقشه داره. و من با آقای
بله اجازه بدید سوالاتون زیاد شد، اجازه بدید بعداً باز با هم صحبت کنیم. باشه موافقم که ما نرفت نوکری یک کسی رو بکنیم. مثلا خیلی ناراحت شدم از سخنرانی آقای باراک اوباما دیروز در ایپک. بله من خب حتما در موردش فکر کردم. گوش میکنم از تلویزیون. مرسی عزیزم. آقا سوال متوجه شدید دیگه صدای ایشون؟ بله. بله سوال دو تا بودش، یکیش این که راجع به دین بود و یکیش هم که راجع به چیزای دیگه بود که ایشون با ما تقریبا هم فکر هستن ولی اختلاف طبقاتی رو ایشون گفتن. ایشون که خیلی مهمه. آخرین باری که رفتید ایران کی بود؟ بله. آیا متوجه این شکاف بین به اصطلاح مردم اختلاف طبقاتی شدید یا نه، یا مسئله یا مشکلی هم برای خودتون ایجاد شده یا نه؟ خیلی خوب، من سال 1959 از تهران اومدم بیرون، بعد از 12 سال در سال 1972 برگشتم، سال 1977 باز اومدم بیرون، سال 1996 باز برگشتم، آخرین باری هم که برگشتم 2010 بود، یه دو سال قبلش بود، مثل اینکه تابستون دو سال قبل، این نه اون یکی نه اون یکی تابستون. اون زمان که من از ایران برای اولین بار اومدم بیرون، محله‌های مختلفی بود در ایران، در تهران مثلا شما در خیابون امیری ما زندگی میکردیم، یه عده در پاچنار زندگی میکردیم، یه عده پامنار، یه عده در جوادیه، یه عده در فلان فلان. خب البته تعدادی که اون موقع در امیری زندگی میکردن ممکنه 1000 نفر بودن، اونایی که در جوادیه زندگی میکردن 10000 نفر بودن. این اختلاف طبقاتی اونطوری همینطوری مونده. حالا ما 75 میلیون جمعیت داریم، 75 میلیون جمعیت ما حداقل نون و پنیرشون رو دارن، کسی شب گرسنه نمیخوابه، کسی بی خانمان نیست. افرادی هستن که مواد مخدر استفاده میکنن، ممکنه کارایی کردن و فلان و خانوادهشون رو ول کردن، زیر پل زندگی میکنن و این فقط برای مملکت ما نیست، جای دیگه هم هست. تو همین واشنگتن دی سی حاضرم دستتون رو بگیرم، یه شب سرد بریم واشنگتن جلوی کاخ سفید، اونجایی که شبکه‌های زیر زمینی هست و بخاری چیزی گرما میاد، میری روش، این افراد بی خانمان گرفتن خوابیدن و سرما، و بهشون هم وقتی میگی آقا بیا من اتاق دارم بهت بدم، حاضر نیست از اونجا جدا بشه. این هست آقای اجلالی. اولا دوربین شما یکی دو دقیقه پیش تصویرش عوض میشد بین سیکس به اصطلاح بین بالا پایین میرفت. آره 69 چی بهش میگن 16، الان دیگه یادم رفته 16 به 9 یا 4 به 3 عوض میشد. اون رو بعدا نگاه کنید، از روی اتوماتیک بردارید. بعد یکی از دوستان نوشته که آقای سربی شما همیشه از این دوستتون که تماس میگیره روی تلفن تعریف میکنید که سوالا و پرسشهاش به اصطلاح کوتاه و مفید و مختصره. از اون دوست مشترکی که توی مریلند هست شما را میشناسه، با خنده های شما آشناست، ایشون داره صحبت میکنه، میگه ببینید که این آقا آمد و از آقای اجلالی چه چیزی پرسید. گفت که چرا در انتخابات این هفته ایران خواهر احمدی نژاد در گرمسار به عنوان نماینده مجلس انتخاب نشد و میپرسد چه عواملی باعث شده که این ضعیفه انتخاب نشود. ثابت کرد همدست اجلالی است و اجلالی و آخوندهاست و با این سوالات جواب این آخوندزاده را به نظر مهم و دندان شکن و منطقی جلوه داد. آخه خدایا من دوست دارم شما را، ای دوست عزیز. من اون کسی که تلفن کرد و سوال کرد رو نمیشناسم کی هست. حالا اگر اون هم با من در یه رابطه پنهانی هست، اون رو دیگه من اطلاع ندارم. یکی دیگه از دوستان نوشته به همون دلیلی که در ارتش رنکینگ یعنی درجات خب دوست عزیز ما که نگفتیم ارتش، گفته من جامعه بی طبقه توحیدی هم. ارتش میگی شما بیا دو سال برو دانشگاه، بعدن وقت اینقدر دیگه چیز کن میشی شتوان دو، شتوان یک، سروان، همینجوری بالا. ولی خدا و
مذاهب اینو نگفتن، خدا و مذهب و اینا همش میگن جامعه بی طبقه توحیدی. بعد میگه شما هرچه خوبی بیشتر کنید به من نزدیکتر میشید، نمیگه امامتون گنده میشه. من واقعا بهزاد عزیز یک کمی دیساپوینتد شدم ازت که این جوابو میدی فقط که به اصطلاح بخوای این امامه سیاه و سفید آخونده رو توجیه کنی. خب آقای اجلالی صحبت دیگه اگه دارید بفرمایید، اگه نه ما بریم آگهی ها رو ببینیم و بعد برگردیم قسمت دوم برنامه با دوستان باشیم. قد لطف فرمودید که 4 دقیقه 5 دقیقه اضافه به ما وقت دادید و من تشکر میکنم از تمام دوستانی که با ما صحبت کردن. و آها به نظر میاد که داریم به موقع خداحافظی میکنیم، چون اینترنت شما مینویسه که مشکل دارید و میبینید صورت شما رو فریز کرده و تصویر رو به اصطلاح ثابت نگه داشته. در صورت ممنونم از شما. بله قطع شد اون قسمت و حالا بذارید ببینیم اگر وضع شد که با هم خداحافظی میکنیم. نه میگه که رفتید از خط بیرون. بله این مثل صدای قطره های آب. بله دوستان عزیز ماجرا اینه که برداشت ما هر کدوم از دموکراسی فرق میکنه و من دموکراسی رو دوست دارم که درون من حرف بزنم، درون نظرات من مهم باشه، نظرات من اجرا بشه. شما اونو دوست دارید که درون شما فقط بتونید صحبت کنید. من میگم بابا من اینجا روزانه 10 تا تلفن 12 تا تلفن برای همین یه خبر مجاهدین که ساعت یه ساعت نیمه بعض وقتا یه ساعت پخش میکنیم اینجا اعتراض میشنوم. اینو شما بذارید کنار. جالب اینه که خود مجاهدین به من زنگ میزنن اعتراض میکنن چرا آقای عزیزان صحبت میکنن. خب این چه دموکراسی، نمیدونم، من باید این برنامه‌ای که آقای عزیزان داره الان در رابطه با آزادی بیان صحبت میکنه، دکتر سعید سالنیا، آقای صبری حسن‌پور، آقای رسول و آقای نیکاهنگ کوثر، اینا همش توش صحبت میکنن، آقای امین موحدی صحبت کرده، اینها رو برید ببینید روی آرشیو و ببینید که واقعا صحبتایی که میکنن، میبینید بین اونایی هم که دارن فریاد میزنن واقعا آقای سالینیا دیگه داره فریاد میزنه، از بس فریاد زده بیچاره صحبت شده فریاد میزنن. باز این دموکراسی، این آزادی بیان، تعبیرات و تعریفایی که داره خیلی متفاوته. امروز ساعت 4 بعد از ظهر با آقای عزیزان خواهیم بود، میتونید با خودش مستقیما صحبت کنید، تلفنش رو معمولا ما میذاریم روی خط، ولی اگه زنگ زدید لطفاً 2 دقیقه ماکسیمم 3 دقیقه. این بنده خدا هفته 1 ساعت برنامه داره، تا حالا هیچ کدوم از شما باهاش تماس نگرفتید بگید آقای عزیزان من مایلم این 5 دلار، این 50 دلار، این 100 دلار، این 1000 دلار رو بدم برنامه شما رو از 1 ساعت بکنم 2 ساعت. بعد ببینید که از جیب خودش مخارج میده. این سرویسی رو که در آن واحد با 3 نفر داره مصاحبه میکنه با اون سرویس مجانی که من و شما داریم فرق میکنه. اون سرویسی رو که اون ضبط میکنه با اون سرویسی مجانی که من و شما داریم مال اوو یا مال اسکایپ فرق میکنه. آقا به این آمریکایی‌ها یا به هر شرکت دیگه تا بگی سلام میگه پول بده تا جواب بدن، شما سلام میکنی عرض ادب میکنی، اونها میگن ما وقت نداریم، برای اینکه ادب تو رو جواب بدیم باید پول بدی. ولی به ایرانی که میرسه میگه ای آقا شما که گفتی تلویزیون مردمی، ای آقا آقای عزیزان شما که گفتی فعال حقوق بشر، خب منم بشرم، بیا همش وسایل رو بیار من بیام اونجا صحبت کنم. اینجوری نمیشه دوست عزیز، باید زنگ بزنید، برنامه بگیرید، برنامه بذارید، جنبش درست کنید، حزب درست کنید. نظم نظم نظم، اصلا ترتیبم نخواستیم، فعلا نظم نظم نظم. آقا یه برنامه ایری که ما میخوایم اینجا بذاریم، من دیروز از ساعت 1 با آقای احمدیان در تماس بودم، آقای احمدیان بعدن با آقای عقیلی پور تماس گرفته، آقای عقیلی پور با من تماس گرفته. این 1 ساعت برنامه ای رو که با 1000 اشکال هم ممکنه شما بیان ببینید و ازش اشکال بگیرید، 3 نفر 4 نفر آدم بهش میگن من پاور، یعنی قدرت و نیرو و وقت میذارن تا بتونن این برنامه رو برای شما بیارن. اگر اهمیت نداره خب پس بریم دنبال کارمون، اگه اهمیت داره نشون بدید که اهمیت داره. بریم آگهی ها رو ببینیم و برگردیم. آگهی دادن، برنامه خریدن یکی از راه هایی که شما میتونید نشون بدید. یه ایمیلی یکی از دوستان گذاشته بود، پیام روی فیسبوکش، و اون قسمتی رو که خودش برنامه داشته گذاشته بود برای دوستاش.
یه آقای به نام یوسف نوشته بود که بله این سربی در تلویزیون رنگارنگ بوده، تلویزیون رنگارنگ، حالا گوش کنید، سربی در تلویزیون رنگارنگ بوده، تلویزیون رنگارنگی که داور پاسدار بوده، داوری که مرتضوی ایران میره. من هی چرخیدم چرخیدم گفتم خب به من چه؟ اولا من موقعی که تلویزیون رنگارنگ بودم سال 2001 تا 2003 هیچ برنامه‌ای رو داور اجرا نمی‌کرد و اون موقع تلویزیون رنگارنگ بهترین تلویزیون بود، 22 تا مجری مختلف و گوناگون از شاه اللهی، سلطنت طلب، طرفدار پادشاهی گرفته تا چپ چپ، تا راست راست، تا بالای بالا، تا بالای پایین بود. بعد شما نوشتید که اینها پرونده هاشون، من گفتم آره پرونده سربی مخصوصا انقدر کلفته که شما گذاشتی زیر بغلت داری کچکج را میری، مواظب باش یوسف زمین نخوری. آگه اینها رو ببینیم برگردیم، هر کدومتون حرفی صحبتی دارید زنگ بزنید، تماس بگیرید بیاد اینجا حرف بزنید، در سوراخ ها قایم نشید و شبنگام بیان بیرون یه سنگی بزنید و برید. این روزا انقدر دوربین اینور اونجا جوشن که میبینن که کجا اومدی سنگ زدی، بهتره مثل آدم بیایم حرفامونو بزنیم. برمیگردیم تا چند دقیقه دیگه با همدیگه خواهیم بود. 4 بعد از ظهر امروز آقای عزیزان متاسفانه دیگه 5 بعد از ظهر رادیو یک جهان فعلا نیست تا اون تغییراتی که میخوان بدن، ولی رادیو یک جهان روی فیسبوک هست، روی آرشیو ما هم هستن، با اونها هم تماس بگیرید حمایتشون کنید تا بتونن زودتر و سریعتر برگردن. آگهی ها رو میبینید. گذری بر تاریخ و تمدن ایران باستان، دوره‌های تدریس از دکتر تورج دریایی، هر جمعه از مردم tv.com. از یک طرف این مطالعات به پیش رفت و از طرف دیگر گروهی سعی در سوء استفاده از این مطالعات کردند که منجر به عواقب ناگوار اوایل قرن بیستم شد. با دکتر تورج دریایی، گذری بر تاریخ و تمدن ایران باستان، آغاز جمعه 9 مارچ 5 بعد از ظهر به زمان شرق آمریکا. تخم مرغ‌های جادویی نوروز بدون نیاز به رنگ و نقاشی، زیبا و آسان. فقط کافی است که روکش‌های جادویی را روی تخم مرغ‌ها بکشید و با آرامی آب جوش روی آنها بریزید. تبدیل اید، تنگ ماهی، لاله‌زار، مینیاتور و اشعار حافظ، همه و همه با 12 طرح مختلف در یک بسته. تخم مرغ‌های جادویی نوروز را از کلیه سوپرمارکت‌های معتبر تهیه نمایید. برای سفارش و اطلاعات بیشتر به سایت nowruzegg.com مراجعه و یا با تلفن 818-660-2201 تماس بگیرید. تخم مرغ‌های جادویی نوروز. فرزاد شبستری 202-437-2600، مسئول فروش و خرید املاک مسکونی و تجاری در امریکا، بلخص ایالات ویرجینیا، مریلند و واشنگتن دی سی. فرزاد شبستری 202-437-2600، مطلع، مطمئن و مسلط، نامی که میشناسید و به آن اعتماد و اطمینان دارید. فرزاد شبستری. در زمان فروش منزلتان در اسرع وقت و با بالاترین قیمت فروش، حتما همین امروز با فرزاد شبستری 202-437-2600، مسئول فروش و خرید املاک مسکونی و تجاری تماس بگیرید. کتاب دبیرستان البرز و شبانه روزی آن به کوشش میر اسدالله موسوی ماکویی در 880 صفحه. هدیه جاودانه تقدیم به شما، اقوام و دوستان شما که در این مجموعه تحصیل کردند. تاریخ به وجود آمدن دبیرستان البرز با عکس های منحصر به فرد از بنیانگذاران، دبیران، کادر آموزشی و عکس های دست جمعی از فارغ التحصیلان دبیرستان البرز.
اسامی کامل فارغ التحصیلان دبیرستان البرز و شبانه روزی آن از تأسیس سال 1324 تا 1376 هجری شمسی برابر با 1945 تا 1997 میلادی. بهترین هدیه برای شما و دوستان البرزی. جهت سفارش و دریافت کتاب دبیرستان البرز لطفاً با شماره تلفن 240-274-0916 و یا با ایمیل albors.kitab@yahoo.com تماس حاصل نمایید. پیش به سوی آزادی. پس از ایجاد جبهه آزادی خواهان ایران، شماری از هممیهنان در کشورهای اروپایی، امریکا و کانادا به ما پیوستند. بدین جهت از شما دعوت می‌کنیم تا شما هم به مانند دیگر آزاداندیشان به جبهه آزادی خواهان پیوسته که بتوانیم جنبش آزادی خواهان را سازماندهی کرده تا تمام ایرانیان به حق مسلم خود یعنی نان، مسکن، تحصیلات، آزادی برسند. ویژگی های جبهه آزادی خواهان ایران: 1. نوع حکومت را به مردم واگذار می کند. 2. شیوه مبارزه بر اساس شرایط موجود تعیین می شود. 3. از برخورد به گذشته افراد، احزاب و گروه ها پرهیز می کند. پاینده ایران، نابود باد استبداد به هر شکلش. پیش به سوی آزادی. خب دوستان عزیز، ممنون که تا این لحظه با ما بودید. ساعت 3:15 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا و 12:15 بعد از ظهر به وقت غرب آمریکاست. دوست نازنینمون که ما این همه صحبت کردیم سلسله مراتب رو رعایت کنید، از طرف هر حزب و گروهی هستید با اونها تماس بگیرید، اگرم به هیچ حزب و گروهی وابسته نیستید، تلویزیون مردم، سازمان یا دفتر پناهندگان سیاسی نیست، لطف کرده بود و پیام گذاشته بود و توی پیامش هم بعد گفته بود که عکسم براتون فرستادم، عکس منم بذارید و پخش کنید و اینها. ببین دوست عزیز، اولا من اینجا از کجا بدونم این عکس مال شماست؟ دوما چرا باید این کارا رو من انجام بدم؟ آیا من اومدم اینجا یه سازمانی باز کردم نوشتم مثلا دفتر کمک به پناهندگان سیاسی؟ ما اینجا نشستیم میگیم این وسیله هست، دوستانی که در کارهای سیاسی سهیم هستن، دخیل هستن، وقت دارن، کار میکنن، عمرشونو گذاشتن، جونشونو گذاشتن، اونها این کارها رو انجام بدن. من نمیتونم هر کسی بره برای خودش بگرده، گردشو انجام بده در کشورهای اروپا این ور اون ور، هر وقت وقت کرد، هر وقت پروندهش قبول نشد، هر وقت قاضی پروندهشو انداخت بیرون گفت شما کیس پناهندگی نداری، بعدن بیاد برای اینکه بخواد بره اینجا بهش میگن فرجام، ایرانی میگن فرجام، اینجا میگن اپیل، اون حکم فرجام، یا دوباره به دادگاه بگید که این، من نمیتونم این کارا رو انجام بدم. مردم زنگ میزنن میگن آقا شما چند میگیری که ما، من اصلا اینجا قرار نیست این کارو انجام بدم. شما اگر جزو سیاسیون هستید و هنوز این رو نمیدونید، به نظر من یه دلیلی که پرونده‌تون رو قاضی انداخته بیرون همینه، برای که نشون دادید شما بلد نیستید کار سیاسی بکنید. خب من آقای فلانی هستم، یه پیامی رو خوندم ضد اون، برای من عکسم بذار بذارم، بعدم به هم زنگ میزنید میگید آقا من میخوام این ویدیو رو ضبط کنم ببرم دادگاه، ویدیو اشکال داره، برام این کارو بکن. عزیز من، این عمر منه، این وقت منه. من امروز صبح که اینجا نشستم، بابای آمریکایی از ماه آپریل و مارچ و اینها شروع میشه عروسی ها، فارغ التحصیل شدن ها، جشن تولد ها و اینها، از امروز داره برای ماه می، برای ماه جون داره مینویسه فلان روز شما وقت داری بیای $400 بگیری این ویدیو رو انجام بدی. و تنها چیزی که ما از ایرانی ها میگیریم که آقا این کارو برای من بکن، این کارو برای من بکن، این کارو برای من بکن.
میدونم شما پناهنده هستین، شما وضعتون خوب نیست، من چه کار کنم؟ آقا شما برو یک کسی رو که ثروتمندترینه، این بیچاره حجبر یزدانی همین مشکل رو فکر کنم داشت. هر کسی از هر گوشه از دنیا براش مینوشت که آقا من موندم تو ترکیه، من موندم تو آلمان، من موندم اینجا، یک کمکی بکن. خب بانک هم باشه این پول تموم میشه، دریا هم باشه با قاشق چایخوری هم بزنی تموم میشه، حالا دیگه این اصطلاحه. ولی اینجوری نیست عزیز من. شما که از یه طرف اومدید از یه حزبی یه چیزی صحبت کردید دفعه قبل، الان نمیتونید خودتون برید، چی شد جدا شدید از این حزب؟ خب لابد این حزب تشخیص داده که آقا شما کار درست نیست. نمیدونم ولی کارمون یه جا و دو جا و ده جا خراب نیست. خب تبلیغایی که میبینید درباره صحبت ها یا برنامه رادیویی یا برنامه رادیو تلویزیونی دکتر تورج دریایی از جمعه همین هفته پخش میشه ساعت 5 بعد از ظهر از تلویزیون مردم، و من باید از دوستان سوال کنم ببینم اونها مایل هستن که اینها رو به صورت آرشیو هم داشته باشن یا میخوان خودشون آرشیو داشته باشن و استفاده کنن. این هم از این ماجرا. اینجا دوستان نوشتن که اینتراپشن، قطع تصویر و صدا حین برنامه اجلایی، طبق نظریه آخوندی از معجزات حضرت حجت است که حتی اینترنت هم از این شخص بله میگه که حتی اینترنت هم دلش میخواد که اون موقع قطع بشه. خب ببینیم بهزاد دوستمون چی میگه. این سوال میتونی خوب جواب بده. کی میتونه؟ این سوال رو شاه میتونه خوب جواب بده. God Shadow. بله میگه که شاه هم به خودش میگفته که سایه بابا، فکر نمیکنم اون بیچارم اینقدر میخواسته خودش رو، البته خیلی متافیزیک باور میکرده که به حضرت علی و حضرت ابوالفضل و امام زمان و به همه اینا وصله، ولی فکر کنم اطرافیانش دیگه اینقدر، اونا هم یه مشت آدمای چاپلوس و یه مشت آدمای چیز بودن دیگه، اونا هم همینجور فناتیک بودن. وقتی که میگن حتی توی برنامه های مسجد شاه نمیدونم سینه زنی و فلان و اینها بوده، شما ببین و نپرس. دیروز آقای هومر آبرامیان یه نامه نوشته بود که رضا شاه اینجوری آخوندها رو اینجوری کرد اونجوری کرد فلان کرد، دین آزاد کرد فلان کرد. گفتم آقا تو رو خدا تاریخ رو اقلا یه نگاهی بکنید، اون قسمت هایی که خیلی اقراق میکنین یک کمی فتیلش رو بکشین پایین تر. خب ببینیم که اینجا برای شما چی گذاشتیم و بریم با همدیگه ببینیم. من هفته پیش یه ویدیویی رو برای دوستان فرستادم، خیلی ها گفتن اگه میشه این رو توی تلویزیون نشون بدید. من یکی دو دقیقهش رو بهتون نشون میدم، چون تحمل این زنه درست از صحبتهای آخونده بدتره. یعنی همون تکنیک، همون تاکتیکی رو که بوش، آخونده، این ربایا، این نمیدونم پیریستا استفاده میکنن، شما رو از یه چیزی میترسونن، بعد بهتون یه قولی میدن، بعد برای رسیدن به اون قول یا به شما میگن یه کاری رو باید انجام بدین یا به شما میگن یه پولی رو بدین که هر دوش در جهت منفعت خودشونه. این خانم هم فقط همین کارو میکنه. اینم توی جایی که یا مال مسیحیا بوده یا مال کلیمیا بوده وایساده صحبت میکنه از خطرات اسلام و به اصطلاح اسلام روزافزون داره زیاد میشه در مدارس حتی آمریکا و فلان، ولی این خانم خبر نداره که همون سعودی عربیا که پول میده به این مدارس، همون سعودی عربیا هست که برای من و تو رئیس جمهور میذاره توی وایت هاوس، همون سعودی عربی هست که ببین چجوری دست در دست انگار این عروس و داماد یا پدر عروس و عروس هست میخوان برن توی کلیسا. ببینید چجوری جورج بوش با اون امیر چیز دست در دست بودن سعودی عربی. ببینید چجوری بعد از 2001 اون ماجرای تمام فرودگاه ها بسته، تمام هواپیما ها و پرواز ها به اصطلاح ممنوع، ولی هواپیمایی که خانواده اون بن لادن و اینا رو از اینجا برد بیرون به دستور مستقیم جورج بوش کار میکرد. یه مقداری گول خودتون نزنید. این خانم رو ببینیم یکی دو دقیقه و برگردیم. I launched Act for America because I realized we must come together to mobilize the nation, to educate the nation, to make a difference.
And at this point of my presentation, I want to move about why I'm so concerned about the education system in our country and what's happening, how the radicals right now are trying to brainwash the children in our country. And this is why we are seeing a rise of homegrown terrorism. People wonder, how can we in the last 2 years have arrested over 75 homegrown terrorists, all Muslims, either born into the Islamic faith or have converted to Islam, trying to attack the United States or carry terrorist attacks against America? Over 75 homegrown terrorists. How did this happen? How did these good people, good Americans, some of them born as Baptists and raised as Baptists like Bledsoe here in Nashville, how can these people become so radicalized to the point where they are hating our country so much they are willing to die to kill Americans? And I'm going to shift right now as to what's happening in this country in education. We talked a lot today about Sharia and the threat of Sharia and our court system. What's happening militarily? We know that they want to attack us. We know they are advancing Sharia and what Sharia is all about. But here is what's happening on the educational level and how they are trying to change our society culturally from within in order to destroy our society. And I'm going to begin with what's happening on college campuses with the infiltration of our country. I call our universities right now occupied territories. People ask me, what's happening with the universities, especially if you have a child in a university? People in the heartland pinch pennies, save their money, eat peanut butter and jelly sandwiches so they can send their children to college to get an education, to have the American dream, only to find out they're sending them to the lion's den. The children come back home, they are completely changed, they loathe America, they do not like America, they're apologizing for America, and you wonder, what happened to my children? Here's what happened to your children. You see, there is an Islamic agenda that has been in operation for a very long time. And you have heard today the Muslim Brotherhood mentioned and a lecture about the Muslim Brotherhood. What's been happening with the universities, with the education system, is because of the oil wealth in the Middle East, the Muslims have been able to pour millions of dollars into our universities, setting up Middle East study department and political science department, and appointing Arab professors who are anti-America and anti-Israel, who are brainwashing our students into believing America is bad, Israel is evil, and... خب، همینقدر کافیه. اونهایی که از تند صحبت کردن من شکایت میکنید، هر وقت شکایت کردین میگم این خانمه بیاد و بشینه براتون ربع ساعت صحبت کنه که ببینید من 14 دقیقه این ویدیو رو نگاه کردم دیگه سرم داشت گیج میرفت. ممنونم از داریوش عزیز، عذر میخوام، تلفونا رو میبینید دیگه اینجا من باید یه کاری کنم، خود آقای اجلالی از همونجا تلفن داشته باشه خودش جواب بده، چون من حقیقتش اینجا توی یک اینجا بهش میگن in the corner، توی یک گوشه گیر میکنم، نمیدونم حالا حرف آقای اجلالی رو قطع کنم یا تلفن رو جواب بدم، ولی وقتی این تلفن جلو خود طرف باشه، طرف خودش رو کنترل میکنه، کمتر صحبت میکنه و تلفن رو پاسخ میده. یه دونه از این تلفن‌های ماجیک جکی باید برای آقای حسن اجلالی بگیریم بذاریم اونجا صحبت کنه. این خانمه اون چیزی که میگه چکیده صحبتاش اینه که میگه 70 خورده نفر رو توی آمریکا گرفتن، از همینایی که بهشون میگن که آمریکاییایی که تروریست شدن. بعد میگه اینها همه آدمای خوبی هستن که وقتی میرن مدرسه و دانشگاهی که پدر مادرها با کار کردن دو جا سه جا با خودمون میگیم از گوش و گلوشون میگیرن تا بدن این خرج رو، بعد میگه توی دانشگاه ها اینها کتابایی رو چاپ میکنن، جزوهایی رو چاپ میکنن و به اینها میگن که بیاین مثلا برای امروز یا یک هفته بشید مسلمان، اینجوری بشید اونجوری بشید، بعد میگه به این ترتیب اینها رو سوق میدن به طرف اون و کشش میدن و همش از عدالت اسلام صحبت میکنن و بی عدالتی دیگران و اینجوری میشه. آخرش اینه که خلاصه مطلب اینی که به جای اون کار شما بیاین به اینها پول بدید که اینها برن تبلیغات کنن. یه نفر به این خانم راجع به جنگای صلیبی بگه، یه نفر راجع به این خانم راجع به کشتار نمیدونم والا هر جاش بری میبینی کشتاره، از کشتار ارمنیای ترکیه گرفته تا جنگای صلیبی گرفته تا کشتارهایی که اسلام انجام داده. فعلا این بهایی ها کشت و کشتار نکردن، اینم بعضی از دوستان میگن برای اینکه به جایی نرسیده. من دیروز یه عکسی از داونچی و عکسی از بهاءالله بغل هم بود برای من فرستاده بودن، یکی از دوستان نوشته که اون دوستی که درباره ریش و قیافه آقای
اجلالی صحبت کرد، ای کاش اون عکس رو نشون میدادید. ببینم دارم اون عکس رو، من عکس رو نگه داشتم یا نگه نداشتم، ببینم کجاست. اولا بذارید براتون راجع به رای گیری این عکس رو نشون بدم که به نظر من خیلی قشنگه و فکر نکنید که فقط مسئله رای گیری ایران یا کشورهای جهان سومه. این با این کلاهی که گذاشته خب به نظر میرسه که طرف مال روسیه است، ولی خیلی قشنگ این صندوق رای گیری رو به یک شومینه یا یک بخاری تبدیل کرده و از اون بالا طرف رایشو که میندازه، این مسئول که نشسته اینجا باعث گرماش میشه. فقط به نظر من کارتون بسیار قشنگی هست یا کاریکاتور قشنگی هست. این از این. اون عکس رو که نوشته بودم بهاءالله، بعد نوشته بودم داوینچی، اون را الان نمیتونم متاسفانه پیدا کنم. بذارید به جاش یه عکس خیلی قشنگ و قدیمی از شیراز بهتون نشون بدم. بهائیا یه ارادت خاصی به شیراز دارن برای اینکه دینشون، مذهبشون، به اصطلاح اون مکان مقدسشون اونجا بود که اون را هم متاسفانه این بی‌لیاقتی دولت‌ها و احساساتی بودن مردم. شما باورتون میشه این عکس از دروازه قرآن شیراز هست، همون سمت راست اون خاجوی کرمانی، بعد این بغل، الان دیگه عوض شده همه اینا، عکساش که میاد خیلی قشنگ. و خود منم که ایران بودم این دروازه دیگه به این صورت نبود، به صورتی بود که پهن‌تر بود، ماشین و کامیون دوتا از زیرش رد میشد، ولی تو عکسای جدید الان اینو به صورت پارک کنار ببینید و شما اون طرف به اصطلاح خیابونو اصلا پر کردن، اون جایی رو که مثل دره بود و اینها. اینم از این ماجرا. ولی این ماجرای کی ریش داره کی ریش نداره، اینها رو باید بذاریم کنار. یک عکسی هم هست مال آبادان، بذارید من این رو هم بهتون نشون بدم. این هم جالبه، یه خیابونه که وسط چیه تیر چراغ برق، اونم از اون تیرای بتونی خداوکیلی قرار گرفته. این خیلی بزرگ شد دیگه. بله میبینید دیگه، من نمیدونم حالا این، فکر نمی کنم فوتوشاپ باشه، چجوریه اینو از دستشون در رفته، یادشون رفته. اگه یادتون باشه چند سال پیشم یه عکسی نبود، یه ویدیویی بود، خبرنگاره حتی رفته بود وای میساد به ماشینا، میگفت شما از این وری برید، میرفتن نزدیک بود برن تو سینه اونایی که میان، از اون وری میرفتن کم مونده بود بیافتن پایین، بعدن مثل این که درستش کردن. توی این عکس ها و چیزایی که میرسه اجازه بدید که من یه عکسی بهتون نشون بدم که این رو یه نفر توی یه شهری پول داده که برای تبلیغات و اینها استفاده کنن. اجازه بدین. بله یادتونه موقعی که آقای جان مکین میخواست انتخاب بشه، یکی ازش پرسید با ایران باید چه کار کنیم، اون آهنگی رو که فکر کنم بیچ بوی خونده بود، این تبدیلش کرد بام ایران بام ایران بام ایران. خیلی ها باور داشتن همون گفتش باعث شد که انتخابات رو ببازه. حالا این خیلی جالبه، این نوشته بامب یا بمب ایران دات اورگ، ولی وقتی میرید داخلش قشنگ اون بالاش میگه که ما منظورمون اینه که نکنن این کارو. و حالا تبلیغات چجوری بعضی وقتا اثرات منفی داره یا اثرات معکوس داره، این رو میتونید با رفتن به وبسایت اینها ببینید. خب دیگه چی گذاشتم؟ آیفون رو براتون گذاشتم که وقتی دیوونه میشه ممکنه چه کار کنه. اون دو سه دقیقه وقت میخواد بذارید روز جمعه. و یه صحبت دیگه، آقایی به نام مجید تفرشی رو حتما میشناسید که ایشون هم تاریخ نگار هست و هم سند پژو. حتما خیلی از شماها هم مثل من با وجودی که میدونید معنی سند پژو چیه، ولی هیچ وقت با همچین کسی آشنا نشدید. این کار رو خیلی ها میکردن، میرن اسناد رو پیدا میکنن و به اصطلاح برنامه‌هایی رو درست میکنن، نوشته‌هایی رو می‌نویسن. این آقای تفرشی کار بسیار قشنگی رو انجام داده و یه دفعه توی واشنگتن آمدن به دعوت کانون
اینجا بودن و اینها، و من اگر بشه چهارشنبه با ایشون یه مصاحبه 15 دقیقه 20 دقیقه داشته باشیم، کافی نیست، ولی بیاد ایشون با شما آشنا بشه توی این تلویزیون. بعدن اگر بشه برنامه‌های بیشتری رو به اصطلاح با ایشون داشته باشیم. این هم از این ماجرا. ببینم اینجا دیگه براتون چی گذاشتم، آبادان رو نشون دادم. این یک عکس دیگه است که اون روز براتون این شعر رو خوندم، آخوندهای خندانیم، اجازه بدید اینه، بله این شعر رو عوض کردن بعد مبنای اون ما بچه ما فرزندان ایرانیم، این گفته ما دزدهای ایرانیم، ما کشور ایران را ارث پدر میدانیم، ما باید دانا باشیم، هوشیار و بینا باشیم، در دزدی بیت المال باید توانا باشیم، آباد باش ای لبنان، آزاد باش ای افغان، از بحر حفظ قدرت ویران باش ای ایران. یکی از دوستان لطف کرد درباره آقای خاتمی نوشت، وقتی که از آقای خاتمی سوال کردند تو که گفتی من رأی نمیدم چرا رفتی رأی دادی، گفته که من رفتم و روی ورقه رأیم نوشتم جمهوری اسلامی. والا حالا بعضی وقتا خبرنگارا میگن باید بی‌طرف باشی تا خبرنگار خوبی باشی، ولی بعضی وقتا من فکر میکنم اگر من باشم اونجا نمیتونم بی‌طرفیمو رعایت کنم و بهش میگم که شکر خوردی، غلط کردی، مرد ناحسابی. وقتی تو میای از اون ور به مردم میگی نرو رأی بده، بعد خودت میری این کارو میکنی، حالا از هر ترسی که باشه، از اون ور به مردم میگید که توی شناسنامه اگه مهر نباشه مشکلی نیست، اشکالی نیست، ولی خودت میری این کار رو میکنی، یعنی چی؟ به این میگن نون رو به نرخ روز خوردن، یا هر چیز دیگه که شما میخواین اسمش رو بذارید. خب بریم سراغ یه شعر خیلی قشنگی که ای دبستانی ترین احساس من. نمیدونم من بتونم این رو براتون بخونم یا نه، چون خود خوندن شعر و اینها یه سلیقه و یه ذوق خاصی میخواد، و مخصوصا هر شعری رو به نظر من اون کسی که گفته اگر خودش بتونه بخونه و بفرسته برای ما چقدر عالی میشه. حالا ما زور خودمون رو میزنیم، سعی خودمون رو میکنیم. ای دبستانی ترین، بیا نمیذاره که تلفن فوری میاد. دوست عزیز شما که یه بار زنگ زدی دیگه زنگ نزن، قانون برنامه ما رو که میدونی عزیزم. ای دبستانی ترین احساس من، خاطرات کودکی زیباترند، یادگاران کهن ماناترند، درسهای سال اول ساده بود، آب را بابا به سارا داده بود. درس پنداموز روباه و کلاغ، روباه مکار و دزد دشت و باغ. روز مهمانی کوکب خانم است، سفره پر از بوی نان گندم است. کاکلی گنجشککی باهوش بود، فیل نادانی برایش موش بود. فیل نادانی، والا چون این نادان بود فکر میکرد اون فیله. در صورت فیل نادانی برایش موش بود. با وجود سوز و سرمای شدید، ریزعلی پیراهن از تن میدرید. ریزعلی میدونید که بنده خدا هنوز هم زنده است و خیلی فقیرانه داره زندگی میکنه، عکسش رو ما چند مدت پیش نشون دادیم. تا درون نیمکت جا میشدیم، ما پر از تصمیم کبرا میشدیم. یه درسی بود تصمیم کبرا چی بود. پاک کنهایی ز پاکی داشتیم، یک تراش سرخ لاکی داشتیم. کیفمان چفتی به رنگ زرد داشت، دوشمان از حلقه هایش درد داشت. گرمی دستان ما از آه بود، برگ دفترها به رنگ کاه بود. مانده در گوشم صدایی چون تگرگ، خشخش جارو با پا روی برگ. هم کلاسی های من یادم کنید، باز هم در کوچه فریادم کنید. اینم عکسای قشنگی بود داخلش. هم کلاسی های درد و رنج و کار، بچه های جامعه های وصل دار، بچه ها یه دکه خوراک سرد، کودکان کوچه اما مرد مرد. کاش هرگز زنگ تفریحی نبود. ای آقا این حرفا چیه؟ زنگ تفریح خیلی بود، خیلی خوب بود، تا موقعی که
دانش آموز بودیم، منتظر بود زنگ تفریح بشه بریم بازی و هر کیم می‌خواست بره دستشویی بره، دستشویی بیاد تو سر کله هم بزنیم. وقتی هم که دبیر شدیم حواس چایی آقای صبوری یادش بخیر، آقای نصراللهی، اینا توی آبدارخونه هنرستان طالقانی شیراز که همون هنرستان محمد رضا شاه بود، اونها چایی میدادن زنگ تفریح به دبیرا. کاش هرگز زنگ تفریحی نبود، جمع بودن بود و تفریقی نبود. کاش میشد باز کوچک میشدیم، لااقل یک روز کودک میشدیم. یاد آن رو آموزگار ساده پوش، یاد آن گچها که بودش روی دوش. ای معلم یاد و هم نامت بخیر، یاد درس آب و بابایت بخیر. ای دبستانی ترین احساس من، بازگرد این مشک ها را خط بزن. اینم یه شعری بود که یکی از دوستان فرستاده بود. ای کاش این شعرها رو هم می نوشتن کی سروده قدردانی بشه ازشون، یا اینکه خود اون شعرا بخونن و بفرستن. آها بله، یک دوستیمونم میگه که این هم عکس من با ریش و پش When I was young. یکی از دوستان، خب حالا شما ریشی هم نداری، اون چی بود این شریره ها تا اینجا میگفتن مثل پوتین میمونه ولی بزنم به تخته، ماشاءالله زیبا و همسان. بله اینایی که قیافه های افراد رو زیر سوال میبرن به نظر من اصلا کار زشتیه، مخصوصا ماها که حالا اومدیم اینجا. خب میگه که you can specify phone pop-ups into another window on okay من یادم نمیمونه همه این چیزا. درست میگی، بعضی وقتا میکشمش اون و ما الان اینجا 4 تا مانیتور رو میتونیم در آن واحد با همون یه سیستم را بندازیم و میتونیم تا 5 تا هم بریم. ممنون از شما، ممنون از سعید، ممنون از دوستان دیگه که کمک کردن، این وسایل رو خریدن فرستادن، مانیتور خریدن فرستادن. اون روز آقای بهرامی آمد و گفت که من دلیلی که به تلویزیون مردم کمک نکردم این بود که چند نفر خودکشی کردن. یکی از دوستان بعدن زنگ زد گفت یعنی آقای بهرامی میدونست که اینا میخوان خودکشی کنن، به همون خاطر به شما پول نداده بود که بعدن برای اینا. والا نمیدونم، ما رو با دوستانمون در نندازین. شاید بعضی وقتا یادشون میره ما از اون مرتبه ارجعیت میان ردیف چهارم، پنجم، ششم، هفتم قرار میگیریم. ولی یه چیزی رو که من اینجا خدمتتون عرض کنم، یه وقت فکر نکنید آقای بهرامی به این تلویزیون ماهی 10,000 دلار، 20,000 دلار میداده. چند ماه ایشون ماهی 50 دلار برای این تلویزیون فرستادن. یه دفعه هم لطف کردن یه مانیتوری فرستادن که اون مانیتور شکسته بود، بعد مجبور شدیم ما فرستادیمش. من خجالت میکشم وقتی حرف اون مانیتور میاد چون باعث زحمت ایشون شد. بعد ایشون یه پولی داد که ما مانیتوری خریدیم گذاشتیم اینجا. هر وقت این مانیتور رو نگاه میکنم یاد پسرم، یاد آقای بهرامی میفتم. هر وقت این یکی رو نگاه میکنم یاد پسرم میفتم. هر وقت اون یکی رو نگاه میکنم یاد سفر میفتم. پس همه بکنن یاری تا تلویزیون مردم بکنه مردمداری، تا روزی که شریعت مداری از ایران اینم خوب شد. همه بکنن یاری تا تلویزیون مردم بکنه تلویزیون داری، تا روزی که شریعت مداری بیا تا یه پولی بده. خب این هم here with ریش و پشم. خب آقا وزنم کم کردی یا داریوش عزیز، ریششو میگم ریششو عکسشو فرستاده با ریش و اینا، به نظر میاد که وزنم کم کردی. من که هر جا میرم همه میگن آقا خیلی توپل شدی یا وزن کم کن، میگم نه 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 نه، شما یه چیزی رو یادتون نره، تلویزیون ها قبلا چارگوش بود درسته، چرا الان پهنش کردن؟ برای که من توش جا بشم، آمریکایی‌ها توش جا بشن. میبینید که تلویزیون ها الان واید سکرین شده. اینم از این ماجرا. ساعت 3:42 است، ما هنوز یک دونه از برنامه های خودمون رو نخوندیم. بذارید ببینم اینجا چی داریم. آقای مجید تفرشی رو چهارشنبه و بله اینو واقعا گفتم باید نوشت روی کتیبه‌ای صحبتی رو که آقای سرهنگ اولی پور کرد، دروغ میگن تا پول بگیرن یا پول میگیرن تا دروغ بگن. خب ایدبستانی تری رو آقای مسعود سهیلی برای من فرستاده، ایشون خودشون شاعرن ولی نمیدونم این شعر رو
ایشون گفته بود یا نه. بذارید من اینو براتون بخونم ببینم شما هم با اینها هم عقیده هستین. بعضی وقتا دوستان میشینن و یه چیزایی مینویسن که به اصطلاح مورد پسند یا مورد چی میگم قبول همه نیست. بذارید من این رو یک کمی ما یه ریشیوی باید داشته باشیم که بفهمیم وقتی میخوایم از این کامپیوتر این 4:3 رو بیاریم رو اون، اولا اینجوری سفید نشه، دوما بفهمیم کجا به کجاست، نقل کجاست. خب ببینم که شما میبینید حالا اینا. گفت من در میان موجودات از گاو خیلی میترسم زیرا عقل ندارد، شاخ هم دارد. اینو ابن سینا. حالا این روزا یه اشکال بزرگی که پیدا شده اینو اون ور میدارن، یه چیزایی مینویسن میذارن به حساب دیگران. مثلا یه شعری رو نوشته بودن گذاشته بودن به حساب آقای هادی خورسندی. خیلی شعر این ور اون ور میبینیم که بر وزن شعرهای شاهنامه است و میذارن به حساب فردوسی. وقتی بهشون میگیم آقا من شاهنامه اینجا دارم شما برای من اینو تو شاهنامه بفرست، دیگه جوابی از اون دوستان نمیاد. لشکر گوسفندان که توسط یک شیر اداره میشود میتواند لشکر شیران را که توسط یک گوسفند اداره میشود شکست دهد. نارسیس اینو گفته. مدتها پیش آموختم که نباید با خوک کشتی گرفت، خیلی کثیف میشوی و مهمتر آنکه خوک از این کار لذت میبرد. جورج برنارد شاو. آدمی اگر فقط بخواهد خوشبخت باشد به زودی موفق میگردد، ولی او خوشبختر میخواهد. این کلمه ها میپره. ببینید خیلی خوشحالم که اینو بهتون نشون دادم که ببینید چجوری میشه. ببینید نوشته این خوش... ولی او خوشبختر خه میخواهد از دیگران باشد و این مشکل از زیرا او دیگران را خوشبختر از آنچه هستند تصور میکند. مونتسکیو اینو گفته. داریوش عزیز نمیدونم درست تمام گفتم یا نه، ممنونم. من پیام شما رو گرفتم، شما گفته بودی میخواستی بیای جواب آقای اجلالی رو بدی. من برای اون دوستانی هم که هوادار مجاهدم نوشتم دوستان فراموش نکنید این افراد در جامعه وجود دارن، خداییش پای عمل برسه اونها به معتقداتشون چون باور دارن بیشتر عمل میکنن. شما باید ببینید یه جامعه دموکراسی چجوری هم میتونه آقای اجلالی باشه، دینشو داشته باشه، مذهبشو داشته باشه، از نماینده‌هاشم دفاع کنه، هم شما باشید. اولین چیزی که ما میایم میگیم اصلا اینا نباید زنده باشن. خب اینو که آقا آخوندم به تو میگه، آخوندم به من میگه، هر کی دیگه هم به اون یکی میگه، دیکتاتور به اون میگه، اونی که میره بمب میذاره به اون میگه، چه فرقی داریم من و شما؟ اگه من و شما میگیم این نباید باشه، بعدن که اینو کشتیم اومدیم میگیم اینم نباید باشه. آقا تو هم خیلی خوب نیستی، اون روز دارم من تحملت کردم برای که میخواستیم بریم دوتا. این میشه همش اون داره اونو میکشه، اون داره اونو میکشه، اون داره اونو میکشه. بعد بعض وقتا خیلی وقتا میبینی همشون هم دارن یه چی میگن، دنبال یه هدف هم میرن. این جالبه. دنیا جای خطرناکیست. بله دنیا جای خطرناکی برای زندگیست، نه به خاطر مردمان شرور بلکه به خاطر کسانی که شرارتها را میبینند و کاری در مورد آن انجام نمیدهند. این را هم آقای اینشتین گفته. بگذار عشق خاصیت تو باشد نه رابطه خاص تو با کسی. این را هم نلسون ماندلا گفته. نلسون ماندلا میدونه که الان مریضه، دو بار رفته بود بیمارستان آمده بود، البته خب سنی هم ازش گذشته، ولی بیچاره به خاطر اون مقاومت 27 ساله‌ای که در زندان داشته و بعد از اون ماجرا اون علو تب، اون مرامی که حتی زندانبانای خودش رو گذاشت در صدر کارها، اون کشور ساوت آفریقا رو میبینید که نیزاشت به اصطلاح کشت و کشتار، نژاد پرستی توش به اصطلاح قوغا کنه و داغونترش کنه و روز به روز داره بهتر میشه. یادمان باشد بعضی هامون شانس گفتن کلاماتی را داریم که برخی دیگر حسرتش را، مثل بابا، مامان، پدر بزرگ. پس قدر اینها رو بدونیم.
مرد به امید این به این امید با زن ازدواج، میبینید مثلا مهه اونجا دوباره میکند که زن هیچگاه تغییر نکند، زن به این امید با مرد ازدواج میکند که روزی مرد تغییر کند و همواره هر دو ناامید میشود. این رو آلبرت اینشتین گفته. خب میگه که روان نژندها توی آسمان قصرها، روان نژندها، من نمیدونم این نژندها یعنی چی، روان نژند یعنی چی، روان پریش ها توی آنها زندگی میکنند، روان پزشک ها میروند، اجاره ها را میگیرند. جمله نگران نباش درستش میکنیم، جمله نگران نباش از مقدس ترین عبارات دنیاست فکر میکنم. وای مای گاد، وقتی که اینا میرزه به هم من اصلا ترجیح میدم که دیگه دنبالش رو نخونم. چه سیستمی رو شما پیشنهاد میکنید که وقتی فارسی مینویسین این دوستان رعایت کنن؟ فکر کنم اگر به صورت پیوست، اتچمنت، پیرو، اون روز با اون دوستمون مرداد صحبت، نه دادمه صحبت میکردم، گفتم متوجه شدم شما مینویسی که پیرو یک فایلی هست، کدومش درسته، پیرو یا پیوست؟ گفت هم پیرو درسته هم پیوست، چون شما ایمیل رو که میخونی بعد پیرو به اون، یعنی فالوینگ اون، میرین چیز میکنی. در اصل این فارسی و انگلیسی بعض وقتا باید یه مقداری کامپرمایز کرد، ازش چی میکن، خیلی نخوای همونو جای اون بذاری و الا گیر میکنی توی گل و درجا میزنی. چه سیستمی رو شما فکر میکنید بهتره که آدم استفاده کنه وقتی فارسی مینویسه؟ داکیومنت، پی دی اف، چی که این فارسی و اینها اینجوری نریزه جمله ها به هم دیگه، سر خط بره تا خط، اول خط بره این و نقطه میذاری میره اول، علامت سوال میذاری میاد وسط و میریزه همه چی رو به هم. خب این نامه نخست وزیر انگلستان رو به محمود آقا هم براتون بخونیم، آقای احمدی نژاد. به نظر من این هم با مزه است، اول خوندم گفتم بندازمش بره، بعد دیدم نه، برای شماهایی که ممکنه دسترسی به ایمیل نداشته باشید، از جی ال ویز نگاه کنید یا از تی وی باکس و اینها، این رو براتون بخونم. این رو به شوخی یا به مزاح نوشتن که نخست وزیر انگلستان این نامه رو نوشته برای آقای احمدی نژاد. محمود جان، شما ایرانی ها کارهایی میکنید که ما انگلیسی ها به انگلیسی بودن ما شک میکنید. عزیز من، شما 30 سال است ریاست اوپک را بهتان نمیدهند، چیزی نمیگویید. خسارت جنگتان را خوردند و رفتند، چیزی نگفتید. حق به حقوق دریای خزر را هم که نمیتوانید زنده کنید، از پس این شیخهای خلیج فارس هم که بر نمی آیید. چینی ها مدام به هوای حمایت هسته‌ای جنس های بنجل بارتان می کند، چیزی نمی گویید. شرکت های نفتی هم دلا و پهنا به شما حساب می کند، باز چیزی نمی گویید. اتباع شما را در سراسر دنیا راه نمی دهند، اگر هم بدهند انگوش نگاری می کنند، نمونهش سفارت خودمان در تهران، باز هم شما چیزی نمی گویید. روسیه برای تکمیل این نیروگاه فکستنی بوشه مرتب تیغتان می زند، شما چیزی نمی گویید. دانشگاه کلمبیا می روی، کلی کلوفت بارد می کنند، می خندی و آن را عظمت ملت ایران نشان می دهی. خلاصه برادر من، نوکری آمریکا و انگلیس چه دردی داشت که رفته اید نوکر چین و روسیه شده اید؟ قربان آن حالت بروم، از وقتی رفتی توی کار هولوکاست، اینجا مرتب همه کانال های تلویزیون و روزنامه ها از هولوکاست صحبت میکنن، تمام مرغ و خروس های انگلیس هم به هولوکاست ایمان آوردن. جان مادرت ول کن، شاید تلویزیون یک کمی ما رو اون وقت نشون بده. محمود جان، بدون تعارف میگویم از الگوی مدیریتت خیلی خوشم آمده، مخصوصا آنجایی که خودت کاپشن میپوشی ولی به ملوانهای جاسوس ما کت و شلوار میدهی. با این کار در ارتش ما همه داوطلب اسارت شدند و ریزش نیروهای ما در عراق سرسام آور شده. حتی شنیدم به نیروهای ما پیشنهاد وام، ازدواج و مسکن هم داده ای. فدایت شود. این کارها درسته؟ این ایده سیب زمینی مال خودت بود، محشر بود. قرار است در انتخابات بعدی هم ما یک چیزی مجانی بین مردم توضیح کنیم. چه پیشنهاد میکنی؟ با این حال اگر مانعی نداره گوردون براون را بفرستم تا
راه‌حل‌های مدیریت جهان و کنترل بحران اقتصادی را فشرده برایش تدریس کنی. تورم در انگلیس قوغا می‌کند، شده 4%. چه کنی؟ از آنجایی که اگر ملکه بفهمد من این نامه را برایت نوشتم، این نامه در زمان تونی بلر یعنی نوشته شده، چون گوردون بلر هم بعد اون گوردون هم اومد و رفت، بله ممکن است من را مثل رکسانا صابری به جرم جاسوسی دستگیر کند، من این نامه را می دهم به سرکوزی که او به تو بدهد، به پوتین، سرکوزی بدهد به پوتین، پوتین بدهد به شاوز، شاوز بدهد، شاوز می آید کلاس اصول مدیریت ببیند به شما و اون رو به شما میده. تو را به جان اون چی بود کردان که چیزاش قلبی بود قسمت میدم، قسمت میدم که این نامه را منتشر نکنی حتی اگر اصلاح طلبان خائن هم پافشاری کنند. این هم طنزهایی هست که متاسفانه ما توی ایران هم طنز نویس کم داریم، هم خود مردم طنز رو قبول ندارن، بهشون بر میخوره. به امید روزی که بتونیم طنز بیشتر بگیم، چون در زبان طنز شما میتونی حقیقتهای زشت رو بیشتر و بیشتر عنوان کنی و نشون بدی. دوستان عزیز میدونید که جهان قشقایی ایشون با من توی هنرستان شیراز هم مدرسه ای بود و من نمیدونستم. بعد که من تو تلویزیون بودم زنگ زد به من و گفت که من رشته ساختمون بودم، تو رشته برق بودی و اینها، با هم دوست شدیم و من متاسفانه هیچ وقت ایشون رو ندیدم. یه دفعه که کالیفرنیا رفتم از من دلخور شد که چرا نرفتم بهش سر بزنم و بهش قول دادم دفعه دیگه چه اونجا چه اینجا، که عمرش کفاف نداد. و خواننده مردمی بود، خواننده خوبی بود، صدای قشنگی داشت و جاودانه بود. حالا هنوزم که هنوزه، چه در ایران چه در اینجا، جوانها موزیکهاش رو استفاده میکنن و میکس میکنن. این یک دیجی به نام دیجی راد لطف کرد و این آهنگ رو برای من فرستاده. من هم به قول آمریکایی‌ها اون رو با شما شیر میکنم، به قول ایرانی‌ها اون رو به شما تقدیم میکنم، با هم در میون میذاریم و ببینیم و بشنویم و لذت ببریم تا توی این فاصله آقای عزیزان رو بیاریم روی هوا. و با آقای عزیزان هم میتونید مستقیما با شماره تلفن خودش که روی صفحه تلویزیون ظاهر میشه تماس بگیرید و گل بگید و گل بشنوید. از اینکه تا این ساعت تا این دقیقه با تلویزیون مردم بودید ازتون تشکر میکنم و براتون بهترین ها رو آرزو دارم. بهتر از اینکه براتون بهترین ها رو آرزو کنم، براتون آرزو میکنم که طاق و طاقت و تحمل شنیدن صحبت های دیگران رو داشته باشید. روز و روزگار بر شما عزیزان خوش. چشم تو حادثه، از ستاره سرتره، جا بدی تو چشمت جا برون میتره. خاطر خانم مال خودم، تموم شعرم مال تو، اگه بری تو قصه ها بازم میام سراغ تو، بازم میام سراغ تو. بسه چشمات پر شعرم، تو دلیل قصه هامی، هر نفسم نفس تو، مثل غم توی صدامی. نازکم از تو نوشتم، کل من تا